حالا منم امروز از صبح که خواب پا شدم، همین الان از یه پرزنتیشن اومدم که فکر کنم مثلا 10 نفر تو شهر رفتن تا 1000 نفر تو زومه بودم. سریع یه چیزی پرزنت کردم و آخرش هم خداحافظی کردم و بعد این وسط پرزنتیشن هم حالا تو خونه که این کارا رو میکنی این آژیره داشت صدا میداد که this is testing. خلاصه پرزنتیشن چی بود؟ یه کمپانی بیاندک رو میشناسی؟ بیاندک یه چیزی شبیه کورسراست ولی خب خیلی معروفتر و خیلی هم های لول تور تره. بعد اینا مثلا کمپانیا میرفتن پیچ میکردن، آدمایی که تو بیاندک مثلا اونجا بودن یه حالت جابز دی بود، میدونی مثلا میتونستن بیان اپلای کنن. یعنی ما میگفتیم آقا ما داریم برای این پوزیشن ها هایر میکنیم، اونا هم میگفتن آقا ما پایین. آره شروع کنیم. خوبی لیا وکیلی؟ مخلصم. تو چطوری؟ روبرایی؟ منم خوبم آقا. لانگ تایم نو سی. آره فکر کنم از وقتی رفتی دیگه ندیدمت. آره آخرین بار من ریحون بودم تو رو دیدم. رفتیم شام بیرون. آره نمیدونم برای چی داشتیم میرفتیم بیرون، مثلا نمیدونم تولد که نبود، فکر کنم یه همخیلی داشتیم جمع میشدیم هم دیگه رو بریم ببینیم و اینا. و من اونجا دیدمت و چیزی که من الان دارم میبینم با چیزی که من اون موقع دیدم خیلی فرق داره. و حالا میدونم که خیلی هم نمیدونم حالا اهلش هستی یا نه، ولی افتادی تو خط یه دوچرخه و ورزش و دویدن و اینا. آره. و واقعا من الان دارم یه آدم خیلی فیت ورزشی مشی میبینم. محتویات همونه. چی شد؟ چی کار داشتی میکردی؟ اسکینش رو عوض کردم. نه ولی برام تعریف کن ببینم چی شد، چون من خیلی به قول تو همینطوری که گفتی مثلا آمارتو قبل ندارم که بدونم مثلا، ولی میدونم یه ترانسفورمیشن خیلی عجیب غریب داشتی. آره یک سوم حدوداً 30% ریختم پایین. من خیلی حالم بد بود از این کرونا که شروع شد، یه ذره روحی و اینا ریختم به هم. بعد سعی کردم با ورزش و دکتر و اینا یه ذره حال خودم خوب کنم. ورزش خیلی جواب داد. یه افتادم هر روز به دویدن و دوچرخه سواری و اینا. هم دلایل شخصی داشتم، هم کرونا خیلی اضطراب ایجاد کرد برام، ترس از دست دادن آدما، بعد موندن تو خونه، قرنطینه شدن. الان رو برای الان آره توپ و ورزش فکر میکنی که خیلی کمکت کرد؟ آره واقعا کمکم کرد. یعنی اصلا همین الانش هم اینجوری هم، اگه یه روز نرم بیرون ندوام یا دوچرخه سواری نکنم مثلا حالم مودم پایینه، ولی وقتی میرم سر حالم با دوچرخه اگه برم شرکت خیلی انرژی دارم. آره ببین این تجربه رو من فکر کنم ما هم داریم، اتفاقا بحثش هم زیاد شده که اولا که اصلا یه روشیه که ذهنتو درگیر یه کار دیگه ای بکنی و چیزایی مثل ورزش کردن، حالا حتی شاید مثلا دوچرخه سواری حتما اینطوره، بوکس و این چیزا هم همینطوره، خیلی انگیجینگه. یعنی تو نه تنها داری ورزش میکنی بلکه ذهنتو باید کامل بدی پای یه کار دیگه، مثل فوتبال بازی کردن، مثل بسکتبال بازی کردن، حالا حتی جیم. ولی به نظرم یه راه فرار خیلی خیلی خوبیه و یه تخلیه انرژی خیلی خوبی هم هست و منم حالم بد میشه. من کافیه یکی دو روز، من اگه شب حتی اگرم مثلا به خاطر اینکه الان تو کرونا هست خونه بود باشیم، اگه ساعت 8 و 9 شده باشه من هنوز پیاده روی حداقل دیگه مینیممش پیاده روی رو نکرده باشم باید برام بکنم، چون حالم بد میریزم به هم. منم خیلی حال بدیه. میبینم تو رو استراوا با محسن میرین دوچرخه سواری و اشغاله. عشق و حال که کلمه غلطیه ولی آره به هر حال ورزش رو میکنیم، به هر حال با محسن هم یه کلکل ریزی میکنیم، حال میده، واقعا حال میده. بعد دیگه یواش یواش هم مثلا دیدی که دوچرخه هم دنیای خودشو داره، یعنی اون میتونی آپگرید کنی بری توش، میدونی، یعنی یواش یواش میتونی بری تو دنیای دوچرخه و دیگه شروع کنی از یه کرمی داره پاشنه کفشتو آپگرید کرد. آره ببین حالا تو چی هستی؟ تو ماونتین یا
تو گفتی که مثلا ورزش و اینا تاثیر داره، کلا ورزش هوازی خیلی تاثیر داره. یعنی دویدن، دوچرخه سواری، حتی بوکس که جزو ورزش خیلی هوازیه، اینا نفس آدم میگیره انقدر تو مثلا داری ورجه ورجه میکنی. به شدت تاثیر کاگنیتیو داره، به شدت ثابت شده است که تو ظرفیت ذهنیت میره بالا. یعنی نه فقط خالی میکنی، نمیدونم استرس تو میریزی، ظرفیت ذهنیت، ظرفیت شناختیت میره بالا. من دوچرخه سیتی سوار میشم، دوچرخه هم یه دوچرخه سایکل توریستیه، توی شهر سوار میشم میرم این ور اون ور میچرخم میام. مگه ایران دوچرخه سیتی داره؟ آها، آره همون آره دود آره. بدون دود؟ نه بی دود؟ نه، خود دوچرخه هم دوچرخه اصطلاحاً کراس آها، بین ماونتین و بین رود. آره دوچرخه شهریه. آره فور ویل درایو نیست. آره، اون بیدودا رو اصلا نمیشه سوار شد. ببین ما این ایده رو داشتیم. من اتفاقا اون موقع که سری اول اومدم ایران قبل ریحون، اتفاقا ایده دوچرخه اولین ایده بود که به ذهنمون رسید. میدونی، یعنی که آقا مثلا تهران چرا دوچرخه نداره؟ بعد ما هم خونمون خب مثلا حالا تو شرکه غرب یه مقداری خیابونا پهن‌ترن و نمیدونم مثلا خلوت‌ترن و خب خیلی منطقی بود که چرا مثلا الان، بعد ما همیشه این حسن سیف رو پیاده میرفتیم، مثلا چرا این سر اینجا دوچرخه نداره مثلا ما تا اونجا پا بزنیم بریم. ولی یکم که رفتیم تو بهرش دیدیم که اصلا بحث مثلا اینجوریه که آقا دوچرخه رو تو دزگیرم بزنی، دوربینم بزنی، هر کی رو ور میداره میره اصلا. میدونی، یعنی اصلا بحثای اینطوری داشت، این چنینی داشت. حالا نمیدونم اون کمپانی بیدود اینا چیکار کردن، تو آمارشون داری؟ جی پی اس دارن دیگه، یه مدتی که کش میرفتن روی دیوار و اینا جی پی میذاشتن اس واسه مهم نیست فروش. اون. بعدن گندش هم نه، مثل اینکه نمیبرنشون. هر شب اینا برمیدارن دوچرخه ها رو جمع میکنن میبرن تو اون ایستگاه ها، نمیدونم حالا چطوری میمونن. ولی کلا این دوچرخه هایی هم گذاشتن که مثلا قیمت خیلی بالایی نداشته باشه، واسه همین سخت استفاده ازش. شاید بعدا مثلا یه ذره دوچرخه های بهتری بزنن. ولی شروع خوبه، فقط سرپاینی و کفی و اینا میشه استفاده کردی، یه ذره سر بالایی جونت در میاد. آره آره میدونم. ایلیا یکم میخوای خودتو معرفی کنی، بگی کی هستی چی هستی، که من همیشه این بار این کار رو اولش بکنم تا قبلش یا وسطش یا آخرش. من ایلیام، یه یه کمی برنامه نویس، یه کمی مدیر، از همه چی یه کمی ورزشکار، یه کمی موزیسین. فکر کنم که من ورودی 80 دانشگاه شهید بهشتی ام و از سال 81 فکر کنم رسمی شروع کردم به کار. الان میشه فکر میکنم 18 19 سال سابقه بیمه دارم. دیگه کم کم باید بازنشسته بشم، برم حقوق بازنشستگی بخورم، برم مسافرت. با برنامه نویسی شروع کردم. ذره ذره به خیال خودم برنامه‌نویس خوبی بودم، معمولا جایی که بودم اون سینیور پروگرامر و لید پروگرامر بودم. بعد ذره ذره از دست مدیرای بد و با تشویق مدیرای خوب اومدم به جرگه مدیران پیوستم و اوایل یه ذره دلم تنگ میشد واسه برنامه‌نویسی، ولی الان احساس میکنم که اینور چیزای جالبتری هست، چیزای بیشتری هست که دوست دارم. هنوزم از گاهی یه ذره شیطنت میکنم با جدی؟ کد. آره، ولی آدما رو پروگرام کردن بیشتر دوست دارم. چه نگاه جالبی به قضیه کردی. ببین منم عین تو هم، ولی یه مقداری احساس میکنم که اضافه کاری قسمت مدیریتی زیاده، میدونی، یعنی یکم یه سری کارهای چیز داره، کارهایی باید بکنی که میتونی لزوما هم نکنی، شاید میتونی اسکیپش کنی. مثلا چی؟ نمیدونم، ولی خب تو مثلا ببین البته خب یه مقداری تجربه من احتمالاً با تجربه تو الان متفاوت تره، به خاطر اینکه من یه مقداری هم برای اولین بار دارم اینو توی حالت ریموت تجربه میکنم.
یعنی شاید قبلا مثلا آدما رو توی اتاق آوردن و راجعشون صحبت کردن، با اینی که مثلا من با آدما با تایم زون‌های مختلف دارم صحبت میکنم، فقط قراره بریم توی یه میتینگ، میدونی مثلا قبلا میشستیم کنار هم 2 دقیقه بحث میکردیم، سر کله هم میزدیم، به یه سولوشنی میرسیدیم. الان یه مقداری خیلی سخت شده، به خصوص هم به واسطه اینکه میتینگاییه که خیلی قراره سر یه نکته‌ای صحبت کنی، یه میتینگ اسکوپ داره 10 دقیقه 20 دقیقه‌ای فیکس شده است، بری تو میتینگ بیای بیرون. یه مقداری خود کار کردن سخت‌تر شده، یعنی بیشتر شبیه آدمای چک مارکی شده، چک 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 مثلا، میدونی، تا اینکه مثلا واقعا بشینی کار کنی و بسازی. دو اینکه خب فکر کنم یکی از پروگرام کردن آدما رو من بیشتر ترجیح میدم. خیلی حرفتو قبول دارم، یعنی کاره دوباره همون کاره، جنس کاره همون کاره، ولی خود آدم خوبم پیدا کردن خیلی کار سختیه، مخصوصا الان. من مطمئنم تو هم این تجربه رو شاید الان داشته باشی. الان تویی که جزو از بچهای قدیمی حساب میشی، تجربه کار کردن و کد کردن تو هم تیمیات با تجربه الان چطوریه؟ من احساس میکنم تیمای قدیمی، یعنی مثلا برو راجع به 10 سال گذشته، 10 15 سال گذشته، خیلی بچه‌ها سافیستیکیتد تر بودن. حالا بعد مثلا الان هم نبود مثلا دیولپر، دیزاینر، نمیدونم یو آی یو ایکس، نمیدونم حالا فول استک، حالا نمیدونم دیوآپس، یعنی دیگه جک آف آل تریدز، باید همه با هم دور میزو میگرفتیم بالا میکردیم، میدونی. ولی الان من احساس میکنم که تو تعداد آدمات خیلی زیاده، شاید هم مثلا تو یه حدای خیلی اکسپرت تو کار خودشون باشن، ولی خیلی نسبت به قدیم less sophisticated تر و نمیدونم حالا کمتر، خیلی سطحی تره همه چیزا. نمیدونم این تجربه رو داری یا نه. میدونی مثلا نمیدونم، با دیزاینرها میخوای بستگی به تجربه آدم داره دیگه. من جایی که بودم معمولا شانس اینو داشتم که تیم خوب بوده، شرکت خوب بوده، آدمایی که بودن همه آدمای بچهای ایران خیلی خوبن، قبول. آره، باهوش و با سواد و با انگیزه بودن. الان سختیش اینه که کم شدن، برای اینکه همه اومدن طرفای شما، دوباره موجش هم راه افتاده. وگرنه فکر نمی کنم. اتفاقا برای من جالبه که مثلا نمیدونم اون شوقی که خودم داشتم 20 سال پیش رو الان توی بچه ها میبینم، به نظرم میاد داستان همونه. طرف داره با همون چی میگن نقطه کورایی که من داشتم و فقط نگاه میکردم، فکر میکردم که این درسته، با همون دید اومده سر کار، با همون شوق اومده سر کار. و من الان میتونم بهش بگم نه مثلا ببین اینجا هم هست، ببین اینجا هم هست، یه ذره حتی به قول تو سافیستیکیتد تر بشه. سافیستیکیشن مگه خوبه آدم باشه، آدم داشته باشه؟ ببین من فکر کنم آره، نه درست گفتی. منظور حرف من یه مقداری این بود که من احساس میکنم تو آخه داری تو هنوز با همون تیپ بچه ها هم کار میکنی، میدونی. شاید چون مثلا بچه های ایران تقریبا همون کسایی که همون دیولپر بوده و الان اونم به نوعی حالا توی جای دیگه هست. من الان که یه مقداری وارد مارکت بزرگتری شدم، این از همه جای دنیا داریم آدم میگیری، میدونی، یه مقداری مثلا بچه‌ها همه 20 سالن، مثلا میدونی 22 سالن، اول کریرشونه، ولی خب تو کریر خودشون شاید خوب رفته باشن، ولی مثلا اینی که تو مثلا با یه مثلا دیزاینر کار میکنی ولی ازش انتظار داشته باشی که شرایط مثلا فرانت اند هم بفهمه، وقتی داری دیزاین میکنی اینم در نظر بگی که توی کد فرانت اند اینطوری میشه، تو کد بک اند اینطوری میشه، تعداد آدمایی که باید باشون کامیونیکیت کنی خیلی زیاد میشه و تعداد چیزایی که باید توضیح بدی خیلی زیاد میشه و از این باب من گفتم. ولی خب من فکر میکنم تو این توضیح رو دوست نداری؟ این توضیح رو من دوست ندارم. آره من اینجوریم که خب پس کاره اینه، مثل میمونه که تو وسط فوتبال میدونی مثلا سانت بکشی، بعد حالا برای یارو توضیح بخوای بدی، میدونی ببین الان پاتو میشتاری رو زمین، میپری هوا، میچرخی دیگه، ایناست که این فوتبال کار اینه دیگه. اگه قرار باشه همه چی رو دیفاین 10 تا سهیل علوی دیگه هم تیم باشی ها. آفرین. و یکی از مشکلات بزرگ منه، یعنی اصلا جزء چیزایی که راجع خودم میدونم، میدونی، ولی یه مقداری حالا اون منظور من این نیست، ولی بدیهیات رو دیگه حوصله توضیح دادن ندارم. اگر یک نفری داره بابت یک کاری حقوق میگیره، حقوقای بالا هم دارن میگیرن و
توی این کارم هستن دیگه، خب تو میدونی الان همه مانکی شدن، یا کد مانکی هن یا دیزاین مانکی هن، بگید من چی کار بکنم، ولی طرز تفکر رو کسی نمیاره وسط، میدونی. وگرنه من اگه قرار بود به تو بگم تو اون کارو بکنی که خودم میکردم دیگه. ببین نکته خیلی مهمیه. تو وقتی که مثلا خیلی چه میدونم پروگرامر خوبی هستی، دیزاینر خوبی هستی، اصطلاحاً ایندیویدوال کانتریبیوتور دیگه، میتونی خیلی خوب کار بکنی. ولی وقتی که مثلا میری توی رده منیجمنت، اونجا باید بتونی از یه عالمه ایندیویدوال کانتریبیوتور بهترین خودشونو و بهترین تیم رو در بیارن. ممکنه همه حالا ظرفیت سهیل رو نداشته باشن. یه مسیری من رفتم اون موقعی که شروع کردم مدیریت. مثلا اولش میگم از دست مدیرای بد بود، هی فکر میکردم که نه اینا اشتباه میکنن، نمیفهمن، من میفهمم چی میگن اینا. و اون موقع واقعا زجر میکشیدم از کار کردن با بقیه‌ای که فکر میکردم خیلی خوب نیستن، با مدیرای دیگه‌ای که هیچ کدوم بلدن. اون سر قله حماقت دانینگ کروگر بودم، فکر میکردم فقط خودم میفهمم، بقیه چی نمیفهمن. بعدش یه ذره برام واضح شد که چقدر چیز نمیدونم و چقدر این بر چیز واسه یاد گرفتن هست. رفتم یه ذره یاد گرفتم. واقعا تنها چیزی که اذیتم میکرد همینی که تو میگی، این که باید خیلی آدم بچه داری بکنه. باید مثل مربی مهد کودک مثلا چند یکی بزنی آرامش رو بگیری، نمیدونم یکی ببری دستشویی. الان ولی یه ذره جلوترم، یعنی احساس میکنم که خودم هم آروغ دارم، مثلا کلا آدما آروغ دارن. دنیا یه مهد کودک بزرگه. خیلی این شکلی نگاه نمیکنم، یعنی فکر میکنم که باید اون کار انجام بشه. اصلا نمیشه که آروغ طرفو نگیری پروگرامر خوب بشه. سهیل علوی هم یه موقعی مثلا حالا خودمونیم اینو کاتش کن، اون مانکیه بوده، منم یه موقعی یه مانکی بودم. یکی بهمون فرصت داده که یه چیزایی یاد بگیریم دیگه، یکی بهمون کمک کرده از اون تعطیلیه در بیایم، یکی تحملمون کرده. الانم به نظرم جزء کار است، اذیت هم حداقل نمیکنه. نه کاملا بهت حق میدم، خیلی هم حرف قشنگی زدی. یعنی یه جورایی ببین من آرگومنت هم اصلا این نیست که من خیلی میفهمم بقیه خیلی نمیفهمم، چون اتفاقا الان که تو مثلا پوزیشن مدیریتی هم داریم کار میکنیم، شاید یه مقداری مثلا وضعیت کشورها رو هم که میبینیم بیشتر برای قابل درکه. یعنی قبلا همیشه که مثلا اینطوری بود که میگفتن آقا این مدیره که هیچکی نمیفهمه، ما الان خودمون میفهمیم که وا چه شلم به شونبای اون وسط، میدونی. یعنی من خودم دیگه جاج نمیکنم به اون شکل مثل قدیم. یعنی مثلا من همین حرفی که تو میزنی، مثلا قدیم میگفتم این مدیر چرا نمیفهمه، یا چرا میگه این کارو بکنیم، یا چقدر هی بیزنس پلان میکنه، میدونی. خب ما اینا رو نمیفهمیدیم، ولی الان که میفهممش، میدونی یه مقداری مثلا حتی در عجبم هستم که بعضی جاها چجوری هنوز داره کار میکنه، میدونی، چون کار خیلی فوق العاده سختی هم هست. ولی خب ببین اول نگه داشته مملکت. آره، ولی ایندیویدوال کانتریبیوتر خوبی بودم من وقتی که جوان بودم. ببین من پایین و بالا میکردم، میدونی، یعنی من اون اکسترا مایل رو میرفتم، من اون 2 قدم اضافه رو میرفتم، من اون کاری که ازم بیشتر میخواستن رو میکردم. ببین من الان یکی از مثلا این بحثه همینی که الان دارم باهات انجام میدم، مثلا من الان دیگه مثلا با این جوونا دارم کار میکنم. ببین ما شاید خودمون رو میکشیم الان، بعد مجانی تازه کار میکردیم، یعنی پولم نمیگرفتیم، میگفتیم الان حقوق بالا هیچ کاری هم نمیکنن، میدونی. یعنی مثلا بعد قرم میزنن، میدونی، یه مقداری احساس میکنم لوستر شده همه چی. بعد ما حالا مثلا بابای خودمون برامون تعریف میکرد که آره ما با چراغ دودی درس میخوندیم، ما همون فازو گرفته بودیم، با همون فرمون مثلا یکم حالا بیشتر کار میکرده، یا مثلا اومدم من از ایران اومدم بیرون و اینا 3 تا شغل 4 تا شغل داشته باشی، 4-5 ساعت کار بکنی تو شیفت‌های مختلف، خیلی بالا پایین میکرد، میدونی. و من راستشو بخوای من فکر نمی کنم اونقدری که من الان پینینگ دیاس دارم خودم قبلا برای بقیه بودم، میدونی. من انقدری نبودم، ولی حرفتو کامل میفهمم. یه ذره شاید شوق آدما مثلا کمتر شده احتمالاً. یعنی ما خیلی مجذوب این داستان بودیم. الان نمیدونم، یه ذره آخه شرایط دنیا، جامعه، مملکت، آدما همه چی فرق کرده به نسبت ما.
میدونستیم تقریبا میخوایم چی کار بکنیم، انقدر همه چی مبهم نبود. الان طرف نمیدونه برم سربازی، برم خارج، اصلا این کارو بکنم، برم چه میدونم وایسم تو بونگا ماشین بفروشم. یعنی من چه میدونم کنکور فقط 4 تا کامپیوتر انتخاب کردم، گفتم من کامپیوتر دوستم، میخوام برم کامپیوتر، تکلیفم معلوم بود، رفتم کامپیوتر، گفتم کجا برم کار بکنم، رفتم کار کردم. این انگیزه رو الان کی داره؟ الان کی میدونه اصلا چه من 2 سال دیگه چطوریه؟ نمیدونم. من و تو هم اگه الان به دنیا میومدیم، الان که نه، 20 سال قبل به دنیا میومدیم، الان میومدیم، به قول تو مانکی میشدیم، تکلیفمون معلوم بود یا نه؟ آره، گوز پیچ بودی به احتمالاً بعد. آره و واقعا هم هست یعنی یه جورایی حتی اون تازه اون دوره زمانه ما هم حتی کامپیوتر هم یکم ساده تر و جذابتر به خاطر سادگیش و به خاطر آره اتفاقایی که آره داشت میافتاد خیلی جذابتر بود. برنامه‌نویسی جذاب بود چون آره میتونستی ورداری الان یه دایره بسازی، یه خط از توش رد کنی. الان این کارو بکنی فوش هم به آدم نمیدن، میدونی. ولی راست آره میگی، یعنی تمام اینا هست. ولی خب از یه طرف دیگه ببین مثلا کارهایی که میخوای انجام بدی خیلی راحت تر شده. تو مثلا موزیک میخوای الان بسازی، واقعا جذابه. پروداکت میخوای بسازی، واقعا جذابه. الان مشغول چه کاری هستی؟ من الان توی آروانم، بیشتر کارم تو حوزه کوچینگ و ایناست. تیم لیدا، تیما دارم سعی میکنم یه کاری کنم که آروان یه مثلا شرکت بهتر و بزرگتر بشه. ولی تو اصلا یعنی الان دیگه با برنامه نویسی و اینا دیگه این کارش خیلی نیستی؟ نه نه، اصلا هر جایی ممکنه رولت هم برم یه اصلا با برنامه نویسا نیست؟ رولم، نه با مثلا چون با تیم لیدایی که برنامه‌نویس هستن ممکنه سر کله بزنم، ممکنه مثلا تو بحثای یه ذره های لول معماری یه ذره چونه بزنم، ولی خیلی ساله که دیگه اونجوری برنامه نویس حساب نمیشن. اها اها. خب بگو چی کار میکنی دیگه، من نکشم ازت بیرون. یه ذره بکش ببینم چی میکشی، بعدا من خجالت همون ادامه نکش، بدم. خجالت نکش آقا، شل کن، شل کن بگو. نه نه ولی خب تو من یادم شولش اینه. قبلش مثلا آره، پس صفر کن. چون من احساس میکنم مثلا تو قبل از اینکه از بیای پیش ما توی ریحون که اونجا یه نقش پارت تایم بودی، حتی یادمه سی تی او پارت آره تایم بودی. CTO نبودم قبلش هم اونجا، توی پرینسیپال کانسالتنت یه همچین رولی داشتم دیگه. بابک و مثلا آنتونی در واقع مشاوره فنی میدادن، بیشتر کارا بیشتر گردن فرزاد بود. زدین ریدین تو سایت. ما یه ورژن آوردیم بالا مثل بنز کار میکرد، دیزاینش هم همین خب بعدش آقای نیما کرده بود. داشتم ویدیوشو آره میدیدم از آره. خنده جر ولی خوردم. اومد اون ورژن رو دادیم بیرون ولی آره آره، هم اپ اوکی. هم خود سایت. آره یه نسخه خیلی تمیز و خیلی مینتینبل اومده بود بالا. نظرت راجع به ریحون چی بود؟ حیف شد، ریحون خیلی خوب بود، یعنی اصلا تیمش خوب بود، تیم تکش که واقعا خوب بودیم ما. بچه ها اصلا یه عالمه آدم باهوشه، با انگیزه. یعنی من هر کدومشون هر جا که بتونم میبرم پیش خودم. الان فرزاد آوردم پیش خودم. خیلی به نظرم شرکت خوبی بود و خیلی حیف شد، یعنی اصلا توی بازی افتاد که من هیچ وقت نفهمیدم چرا و شد آنچه شد. آره، ه- هنوز دردش با همونه. الان چی کار داری میکنی تو؟ این داستان آروان رو دوست دارم باید صحبت بکنیم. من خیلی آمارش رو ندارم، من در حد همین سطح توییتر و اینا دارم میبینم. ولی فکر میکنم correct me if I'm wrong. بذار من اول بگم من چی میدونم، بعد اگه راحت بودی راجعش صحبت بکنیم بگو که اونم یه کاورج بدیم. اول از همه تو بگو تو آروان چی کاره ای که ما بدونیم از چه قسمتی باهات صحبت بکنیم. پس برنامه‌نویس نیستی؟ نه، من مرشد آروانم. تو آروان تایتلا خیلی کار نمیکنن، یعنی مثلا هر کی ممکنه یه اسمی داشته باشه اونجا شما ببینید. من بیشتر کارم تو زمینه رشد شرکت و رشد آدم هاست. عضو تیم راهبری آروانم. ما تو تیم راهبری آروان
الان 4 نفریم، یکی تو حوزه بین الملل، یکی تو حوزه پروداکت و کار اجرایی، من تو حوزه رشد و یکی هم تو حوزه فنی داریم کار میکنیم. یه جوری هیئت عامل طوریه. من نفهمیدم چی هم. چی شو نفهمیدی؟ توی تیم راهبردی هستین؟ راهبری، لیدرشپ. راهبری. آها، اوکی. اوکی. نایس. خب ببین این و آروان چیه؟ آروان کلاد پرووایدره. همین. آره دیگه، یه سری پروداکت ابری داریم. اه. خب اینفراستراکچر از نمونهش سرویس، پلتفرم از سرویس، CDN، از هم بود DNS، از اینجور چیزا، ویدیو استریمینگ. داریم سعی میکنیم مثلا اون الگوهایی که حالا AWS، نمیدونم گوگل کلاود، اژور اینا دارن، سعی میکنیم اونا رو بومی تو ایران پیاده سازی کنیم. آره. و یه اتفاقی که این اخیراً افتاد خیلی صدا کرد راجع چی بود؟ تو قرار شد اون چیزی که میدونی بگی، من تصحیحش کنم دیگه، یا من من بگم روایت من خودم از من نه من میگم چون من خیلی سطحی میدونم، یعنی مثلا آدمی نیستم که بگم دیتیل شدم رفتم خبراشو خوندم و نمیدونم پیاراشو نگاه کردم و اینا، در حد همون توییتر. چیزی که من فکر میکنم هست اینه که خب ما هم خودمون از کسایی بودیم که از سرویس اروان و یه چند تا بچه‌ام قبلش اومده بودن، ابرکلاد. اروان کلاود و اینا، ابرکلاد. یکی دیگه حاجی هم بود که یه سری حسینیان. بچه دیگه هم. آره اور کلاود. آره. ما هم استفاده میکردیم. خب مشخصا به خاطر اینکه بخوای از CDN استفاده بکنی و بخوای مثلا هم سرعت پینگ تو نمیدونم دیتا رزیدنسی تو اینا هم مشخص باشه، خب استفاده کردن از CDN و کلاود و اینا خب خیلی رواله. و توی ایران به بنا به اینکه خب سرویس های خارجی رو نمیتونی استفاده بکنی میک سنس میکرد. البته یه مقداری برای CDN داخل CDN ایران، خب یه مقداری CDN یکی از پوینت هاش این بود که تو بتونی مثلا از تو همه کشورهای مختلف هست داشته باشی و نزدیکترین لوکیشن رو به جایی که سرویست داره لود میشه پیدا بکنی. ولی خب تو ایران فکر کنم دلیل اصلیش باز دوباره به خاطر، یعنی یکی از اپورتونیتی ها به خاطر این بود که تحریم داشتیم تو ایران و خب خیلی از سرویس ها قابل استفاده نبود و خب خیلی هم میک سنس میکرد تا حد خیلی زیادی که بخوای خیلی از اینا رو بخوای ماده سازی بکنی، بخوای فارسی سازی بکنی، بخوای داخل ایران داشته باشی. ولی فکر کنم مشکل از اونجا به وجود اومد که خب هر چیزی که تو ایران باشه یه مقداری اعتمادش پایینه. حالا چه از نظر کیفیت، میدونین کیفیت کار، تو بخوای حالا مثلا سرویس دیوار رو بخوای با کریزیس مقایسه کنی، خب حتی دیوار بهتره، کریزیس خیلی دیگه دست نخورده است. ولی حالا مثلا کیجیجی و نمیدونم مثلا با این همه چیزایی که تو دنیا هست، یعنی کلا همیشه خب مسئله کیفیت و کوالیتی یه جنس ایرانی به خارجی رو داریم. اونم نه به خاطر کیفیت بچه‌هاش. خب مثلا من بحث واکسن که داشت انجام میشد، من به علم دانشمندای ایرانی که شکی ندارم، ولی خب مثلا پشت فایزر مثلا 20 بیلیون دلاره، پشت اون مثلا 10 میلیون تومانه. میدونی خب اصلا بحث این نیست که مثلا به کی تو اعتماد داری به کی اعتماد نداری، یا مثلا به علم کی اعتماد داری. باجت آمازون و اینا رو خب من وقتی بدونم مثلا پشت بندم مثلا آمازون، خب پشت بندم آروانه، خب مثلا خب قضیه فرق میکنه دیگه. یعنی میخوام بگم که لزوما فقط کیفیت شخص و آدم و بچه‌هاش نیست. هیچ وقت این بحث نبوده. این که مثلا میگن آقا بیا از ساخت ایران استفاده کنین، لزوما فقط همین بحث کیفیت آدماش که نیست، بحث کلی اینفراستراکچر و اینا هم هست. و خب یکی از این قضیه است و یکی این که خب مسلما هر چیزی که تو ایران باشه مستلزم رعایت یه سری قوانین و اصول دیگه و اون قوانین هم قوانینیه که خیلی نه درست نوشته شده، نه قانون پذیره، نه کشور ما توش معلومه اصلا این قضیه چجوریه. فکر کنم داستان از اونجا شروع شد که دو تا داستان شروع شد. یکی داستان اینجوری شد که اگه ما بیایم تو زیر CDN باشیم، پس فردا اگه دیتای ما رو خواستن یا بخوان ما رو شات‌داون کنن، راحت این کار، یعنی مثلا دولت میتونه خیلی راحت بیاد این کارو بکنه. چون این داستانه فقط داستانه شما هم نیست، داستانه ما هم توی این برم هست. میدونی یا مثلا اپل میتونه دیتای مثلا منو بره به واسطه اینکه بگه آقا این آدم دزدی کرده، بره به اپل بگه یه بک‌دور به من بده، من دیتاشونو بگیرم. و یه اتفاق دیگه هم که افتاد فکر کنم این چند وقت،
یه یه سرویستون داون شد، دیتا یه سری یوزرها پاک شد، در حد توییت خوندن دارم میگم، و یوزراتون یه مقداری شاکی بودن، یه مقداری بحث کامیونیکیشن و پی آر بود که آقا ما چیکار باید بکنیم و این داستانا. یه دونه دیگه هم که فکر کنم تلکتون کردن که آقا پس فردا بخوان اینترنتو ببندن، از طریق شما خیلی راحته، به خاطر اینکه یه واسطه این قضیه است. این سه تا چیزو من میدونم، حالا به من بگو که این سه تا درسته درست نیست، تو همین مایه است، تو مایه نیست. بعدش هم دوست دارم یکم باهات فریلی صحبت کنیم، دیسکاس بکنیم. ما که بحث عجیب غریب خاصی نمیخوایم بکنیم، میخوایم ببینیم واقعا قضیه چیه. من معمولا راجع به این ماجرا خیلی حرف نمیزنم توی توییتر و این ور اون ور، به خاطر اینکه یه جوریه، مثلا برمیگردم میگن که چه میدونم سهیل علوی فلانه، بعد تو میای میگی آقا من نیستم، بعد میگن نه فلانی، میگی نه بابا من فلان نیستم، بعد این بحثه هی میمونه، هی رفرنس میدن به اونی که فلانی اون موقع گفت سهیل علوی فلانه. سهیل علوی اون دفعه که داشت میگفت من فلان نیستم مثلا یه ذره این شکلی شد، معلومه که یه ذره فلان هست، آدم میان راجع به فلان بودن سهیل علوی حرف میزنن، هرچی بیشتر حرف میزنی اصلا بیشتر میری توش. بخاطر همین از یه جایی به بعد دیگه اصلا ما گفتیم جواب ندیم داستان ماجرا چی بود، از کی شروع ولی یه چیزو شد. بگم، شهرونده ایتونه وسط حرفت، ولی یکی از من حرفتو کامل فهم، ولی من یکی از دلایلی که فرمت پادکست با زمان بالا رو دوست دارم همینه که یه مقداری میشه وارد قضیه شد و آدم هم میتونه اسمارت باشه تا جایی که میتونه اون طرز تفکرایی که برای مردم ممکنه پیش بده ادرس کنه تا حدی. آره ببین ما سعی کردیم مثلا دیالوگ کنیم اول با آدما ببینیم چیه، چون حرفایی که میزدن عجیب بود. اون سالی که مردم اعتراض کردن به بنزین و گرونی بنزین و بعد مردم تو خیابون کشتن و نمیدونم اینترنت رو قطع کردن، اون موقع آربان اینترنت داشت. چطوری اینترنت داشت؟ دیتا سنترها اینترنت داشتن. خب اینترنتی که برای دیتا سنترها هست با اینترنتی که دست مردم تو خونه جداست. اینترنت خونه ها رو قطع کرده بودن، فقط وصل بودن مردم به دیتا سنترها، دیتا سنترها اینترنت داشت. آروان اون رو بود اینترنت داشت و یه عالم از کسب و کارا که سروراشون خارج بود، قابل دسترسی نبود، اون موقع افتادن به این صرافت که سروراشون رو بیارن ایران، بیارن روی آروان، روی دیتا سنترها ببرن. سرویس پرووایدر ابری مثلا بزرگی هم نداشتیم، آوردن یه سرور روی آروان راحت تره تا تو بری با یه دیتا سنتر قرارداد ببندی، حالا یا سرور آن پرمیس، یعنی سرور بر متال بفرستی اونجا کولوکیت کنی یا یه دونه وی پی اس بخری. سرویس پی از یو گو ابری تو میری مثلا یه دونه سرور میخری. بخاطر همین خیلی هاشون اومدن از آروان استفاده کردن. بعدش گفتن که شما چرا اینترنت داشتین؟ مردم شما اینترنت داشتین پس شما باعث شدین که اینترنت قطع بشه. من نمیفهمم این منطقو، یعنی اون کسی که اینترنت رو قطع کرده، نمیدونم وزارت مخابرات و نمیدونم شورای عالی فضای مجازی و شرکت ارتباط زیرساختی که اینترنت رو قطع کرده، ما که روی یه دیتا سنتری هستیم و از طریق اون دست داریم، ما چیکاره؟ به خود اون دیتا سنتر هم گیر نمیدن. آروان روی دیتا سنتر آسیاتک و موبیل نت بود، کسی نمیاد بگه که آسیاتک و موبیل نت مثلا اینجوری هم. ولی از این که از یوزرها این انتظار رو داشته باشیم که اینقدر درک و فهم و علم داشته که سیستم و تکنولوژی چجوری کار میکنه، به نظر من خب اکسپکتیشن زیادیه، یعنی انتظار زیادیه. به منم بگی آقا اینا اینترنت دارن من ندارم، خب منم قاطی میکنم دیگه. البته بحثش از کی شروع شد؟ بحثش از بچهای خود مثلا آیتی شروع شد، یعنی آدم از اونها انتظار داره که داستان یه ذره بفهمه. یه دلیلش این بود که ما خیلی تو چشم بودیم، یعنی از قبلش هی داشتیم همایش برگزار میکردیم، ما خفنیم، ما نمیدونم پوز آمازون رو میزنیم، یه دونه ای ما اصلا دیگه رقیب نداریم. آره کینوت خفن گذاشته بودیم. آره اینا خیلی خیلی رو مخ مثلا بچهای کامیونیتی تک شاید رفته بود. بعضی هم میگفتن شما مثلا عددی نیستین. یه مجموعه مثلا حس بد نسبت به آروان رو ببین، یه همچین اتفاقی هم که افتاده ببین، اینا یه همچین اتفاقی افتاده، ما گفتیم نه اصلا و ما مخالف اینیم که اینترنت رو قطع کردن، با این کار صدمه زدن. یه بیانیه نوشتیم گفتیم مثلا این کار مثلا صدمه زدن به
اعتماد مردم. برای چی اینترنت رو قطع کردیم؟ خیلی از کسب و کارا ولی اومدن مثلا هی تق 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 SMS میزدن به مردم که ما وصلیم بیاین استفاده کنین از ما، هیچ دشواری هم نداریم. این گذشت. هر از گاهی یکی میاد میگفتش که ببین اینا مثلا اون فلان فلان شده هایی که اون موقع اینترنت رو قطع کرد. ما هی میگفتیم نه. گذشت و گذشت و گذشت. یه قراردادی سازمان فناوری اطلاعات که زیر مجموعه وزارته، یه قراردادی مناقصه گذاشت، مزایده گذاشت برای بهره برداری از دیتا سنترهای دولتی که توی سطح کشور بودن. یه پروژه به اسم ابر ایران. حالا ابر ایران هم ببین کلمه شبیه ابر آروانه تو ذهن همون مخاطبی که خیلی نمیدونه چی به چی. دیتا سنترهایی بودن که دولت را انداخته بود قبلا، نتونسته بودن بهره برداری بکنه، اصلا بلا استفاده بودن. گفته بود که هر کی بیاد از اینا مثلا اینا رو بتونه راه اندازی بکنه برسونه به مرحله بهره برداری، مثلا توی درآمدش توی سودش شریک میشه. بعد توی مثلا اون روزی که اعلام شدم خیلی عددهای عجیبی گفتن، نمیدونم این پروژه 2400 میلیارد تومن مثلا قیمتشه، ولی در واقع 240 میلیارد تومن بود، 2400 میلیارد ریال بود. بعد پولی نبود که دولت به ما داده باشه، پولی بود که بخش خصوصی داشت سرمایه گذاری میکرد روش. یعنی میومد این دیتا سنترها رو راه مینداخت که بره بعدا تو بهره برداریش از پولشون درآمد کسب بکنه، بعدا درآمدش رو با دولت شریک بشه. میدونی چی میگم؟ یعنی مردم یهو فکر کردن که دولت اومده با یه رانتی مثلا 2400 میلیارد تومن رو داده به این شرکت. بحث شد که این چیه، برای چی دارین این کارو میکنین؟ این پروژه مثلا میخواد که باعث بشه که اینترنت قطع بشه. حالا بهره برداری از چند تا دیتا سنتر داخلی چطوری میتونه به قطع شدن اینترنت کمک بکنه؟ یه بحثی بود که من با چند تا از کاربرای توییتر کردم. حامد که خیلی دغدغه این ماجرا داشت و یه ذره هم حالا جادی که کمتر فنی به این ماجرا نگاه میکنه. بحث این بودش که آره ما اگه توی ایران دیتا سنتر داشته باشیم، بیرون از ایران میتونن مثلا یه کاری بکنن که سرویس های خارجی قطع بشه، مردم مجبور باشن که توی ایران سرویس هاشون رو هاست کنن و اونجا چقدر جواب پرکتیکاله من همچین کاری به نظره؟ به نظر من خیلی پرکتیکال نمیتونه باشه. به نظر من اصلا نیست، ولی با فرض این که هست، یعنی با فرض این که اصلا میخوان این کارو بکنن، تعداد رکای این پروژه، خب 3% کل رکای مثلا بهره برداری شده دیتا سنتری پابلیک تو ایرانه. یعنی اصلا معادله فکر کن از 50% مثلا بگذره دیگه ما از اون ترشولد رد شدیم، از اون جایی که اینا بتونن کاری بکنن رد شدیم. این 3% اونجاست و کلی ما دیتا سنتر خصوصی داریم، بانک‌ها دیتا سنتر خصوصی دارن، نمیدونم دولت همشون دیتا سنتر خصوصی دارن، نهادا. یعنی با قطع کردن اینترنت اون جاهایی که حساسی که اصلا به مشکل نمیخورن، نمیدونم دیجیکالا و اسنپ و اینا همه توی دیتا سنترهایی هستن که مربوط به خودشونه، سرورها خودشونو دارن، اصلا ربطی به پروژه ابری سازی 3% رک دیتا سنتری ندارن. تازه این پروژه ابری سازیه، یعنی اون دیتا سنترها هست میخواد بیاد روی اون. بعد یه دومانم گفتن که اینو تشبیه کردن به آشویتس. گفتن شما دارید کمک میکنید کوره های آدمسوزی برای مثلا هیتلر میسازید. خیلی جالبه. یه قانونی ما داریم، نمیدونم شنیدی یا نه، این مال از زمان یوزنته، به اسم گادوینز لا. میگه که هر موقع یه بحثی خیلی طول بکشه تو اینترنت، آخر سر میرسه به هیتلر و ارتش نازی. این بحث هم دیگه اینجا واقعا تهش رو در آورده بودن. مثلا دیالوگ رسید به اینجا که شما 3% توی سوزوندن مردم مثلا تو آشویتس سهم داریم. آقا چه حرفیه؟ اصلا در نظر بگیرید که من از اون تحریمم 20 سال. چی داری سرچ میکنی؟ نه داشتم مانیتورامو سویچ می‌کردم. 20 ساله که من دارم توی این مملکت چرخ رو از اول اختراع میکنم. اگه من بتونم این آدم از سرویس خارجی استفاده بکنم،
هی نمیدونم اینترکام نبنده، نمیدونم گوگل فلان سرویس رو نبنده، اپ استور نبنده. مگه بیکارم بشینم هر چیزی که تو دنیا هست و دوباره از اول دیولپ بکنم؟ تو میگی بچهای ایران خیلی خوبن، خب روی اون چیزایی که هست میرن یه چیزای خیلی بهتری میسازن دیگه، ولی ما همش درگیر اینیم که چیزایی که رومون بسته است رو مجبوریم اینجا دیولپ کنیم. اگه دیتا سنتر خارجی سرویس میداد، خب همین که میرفتن استفاده میکردن، چرا از آروان استفاده میکنن؟ اصلا آروان چرا به وجود میاد؟ برای اینکه یه بخش خب گنده‌ای قابل استفاده نیست از اون طرف. نه خب این قبول، این که اصلا دلیلیه که این بحث شروع شد که اصلا چرا ما باید تو ایران CDN بزنیم. ولی خب مسلما وقتی تو هر چیزی قدرت یه جا جمع میشه، میدونی مثلا که یو اگه خودتو بندازی اون وسط بازی، یعنی اون سویچ وسط بازی باشی، حالا دیجی کالا میتونه باشه، اسنپ میتونه باشه، نمیدونم هر کسی میتونه باشه، خب مسلما برای قدرتی دست آدم میاد، یه پاوری دست آدم میاد که میتونه یه سری کارا رو انجام بده. و و قطع و وصلی ارتباطات به هر حال شما خواسته یا ناخواسته، که 100% ناخواسته، اصلا از دید آنترپرنوری نگاه بکنی که با این ایده که نرفتی، حالا شاید بعدن این اتفاق برات بیفته یکم به خودت فکر بکنی و اینا، ولی اولش هیچ وقت اونجوری که با این قضیه نمیری. این ملت که خیلی مثلا همیشه تو فاز مثلا کانسپیرسی و اینا، من نمیدونم من تو مغزشون چی میذاره، چون تو برای آنترپرنور خیلی انرژی جز اینا میخواد که من برای این کار برم، تو این کار من برم آروان بزنم، این کارو بکنم که بعدن اون کارو بشه. ولی میتونم بگم که آقا ناخواسته یه قدرتی میاد دستت، یه سری توجه به جذب میشه و میتونی یه سری کار رو بکنی. به هر حال این قضیه اسکلیدد شد، میدونی ببین میخوام هر ببینم کاری من چرا، چون بتونم بکنم، اون کاره که ملت میترسن که من انجامش بدم، من باعثش بشم، من کمکش بکنم، نیست. ببین اونجا اینترنت دست شرکت ارتباطات زیر ساخته، اون شرکته که وصل میکنه قطع میکنه. من توی یک دیتا سنترم، سرورهای توی دیتا سنتر رو اینجوری خورد خورد کردم دارم میفروشم به ملت. کسی به اون شرکت حرفی نمیزنه، به ارتباطات زیر ساخت کسی به دیتا سنتر حرفی نمیزنه، کسی به وزارت خونه فلان معلومه و فلان نمیزنه، حرفی آره نمیزنه. معلومه نمیزنه. چرا به یه شرکتی که کسی حتی به اون مشتریای اینجا هم حرفی نمیزنه؟ ببین اگر که آوردن سرور در ایران بعد است، چرا مثلا همه میان که سرویسشون رو تو ایران بیارن بالا؟ چرا به محض اینکه اینترنت قطع میشه 1 ثانیه نمیخواد سرویسش قطع باشه، 1 ثانیه تحمل نمیکنه سرویسش قطع باشه؟ صاحب کسب و کاره یه مسئولیتی داره، منم کلاد پرووایدرم یه مسئولیتی دارم، دیتا سنترم یه مسئولیتی داره، اون شرکت مثلا FCP و اینا هم یه مسئولیتی دارن. میگم من اینجا کجای بازیم؟ منی که فرض کن مثلا چه میدونم یه استخر دیتا سنتری هست، یه شیلنگ اینترنتی هم بهش وصله، من یه تشت آبم اون تو، به ملت میگم بیاین تو این تشت آب شنا بکنید. چرا اینقدر راجع به آروان صحبت میشه؟ دقیقاً به خاطر همون حرف اولی که گفتم سهیل علوی فلانه. اینقدر این حرفه رو کش دادن، اینقدر این حرفه رو زدن، حالا یه عده از روی ناآگاهی، یه عده از روی مثلا چه میدونم احساس میکردم ما گندگوزی زیاد میکنیم، خیلی خودمون رو میگیریم، خوششون نمیومد از ما. و یعنی اصلا این معادله کجا رفتی؟ چرا اصلا این معادله جور در نمیاد تو ذهن من، یعنی من نمیفهمم چطوری. به این مثل اینه که مثلا بگی که تو چه میدونم الان آمریکا اینترنتش چه شکلیه، بعد بگی که AWS که مثلا روی قطع و وصلی اینترنت نقش داره. بعد آخه جالبش کاملا اینجاست که ما اینو یه میفهمم. سرویسایی داریم که نمیاریم بالا، به خاطر اینکه امکان سوء استفاده ازش هست. ما DNS مثلا پابلیک نمیاریم بالا، برای اینکه اگه اینترنت قطع بشه DNS پابلیک ما قشنگ میتونه به عنوان جایگزین مثلا DNS گوگل استفاده بشه. ما اینو نمیاریم بالا، ما فقط داریم سرویس DNS پرایوت میدیم، در حالی که بالا آوردنش برای ما اصلا کاری نداره. ولی کسی این براش مهم نیست، فقط یه چیزی پیدا کردن، یه لگدی بهش میزنن. بعد ببین چه حرفایی میزنن آخه. شما نمیدونم آشویتس تو خون مردم فلان میکنین، نون تو خون مردم میزنین. اصلا شما میدونین من کیم، پویا کیه، نمیدونم خانوادهمون کیان، کجاییم، چه عقیده‌ای داریم. یعنی فقط فوش تهدید، فوش تهدید. حالا من چه میدونم این همه سال دارم کار میکنم، فوشه اونقدر به من فشار نمیاره، نمیترسم مثلا از اون تهدید. 40 ساله یه چه میدونم یه دونه تلنگر به یه آخوند نزدن بخوام بیان منو بزنن.
ولی فکر کن که مثلا ما یه عالمه، ما 100 تا جوون 20 ساله داریم که دارن کار میکنن، کلی زحمت کشیدیم که اینا نرن از ایران بمونن اینجا باش کار بکنن. و تو وقتی میری تهدیدشون میکنی، طرف چه فکری میکنه؟ تهدید جنسی، تهدید نمیدونم جانی. بعد میگیم این کار سایبر بولیه، میگن نه شما نمیدونم پشت این حرفا قایم میشین مظلوم نمایی میکنین. بعد من دوباره بیام اسکرین شات مثلا اون تهدیدا و توهینا رو بذارم، دوباره همون بحث سهیل علوی فلان است. یعنی هر چقدر هی من هم بزنم این ماجرا رو بدتره. اصلا یه جوری شده که من الان بیام بگم که نمیم الان تهران شب تورنتو روزه، کسی باور نمیکنه. چرا؟ چون آروان مثلا نمیم نقش فلان داشت. من نمیدونم واقعا چی بگم تو این ببین ماجرا، یعنی من اعصابم خراب. نه آره میفهمم چی میگی، ولی اتفاقا دوست دارم دعوتت کنم به نگاه کردن به این قضیه اصلا از بعد فرهنگی. ببین اولا که از نظر فرهنگی ما ایرانی‌ها یه مقداری واقعا ببین به هر حال بخوای نخوای ما عقده‌ای شدیم. از موقعی که به دنیا اومدیم چیزایی که باید می‌داشتیم و نداشتیم، از تو تلویزیون و اینا دیدیم دنیا چجوریه نداشتیم، زندگیمون رو دیدیم باید چجوری باشه نداشتیم. به هر حال عصبی هستیم و دیوونه ایم و هر کیو می‌بینیم میپریم بهش، یعنی ناخودآگاه بخوای نخوای دنبال مقصر نه میگردیم، من به دنبال این تیکه حق انداختن میدم میگردیم. سهیل، من این که مردم عصبانی باشن و بهشون حق میدم. این که قطع کردن اینترنت جنایت رو من کاملا قبول دارم. این که یه کاری میکنن که آدم اینجا نفسم میکشه باید حساب کتاب بکنه که من الان نفسم مثلا صدمه به کسی نمیزنه، حق کارگر رو تضییع نمیکنه، اینا رو من قبول دارم. ولی میگم الان به چیزی گیر دادیم که اون ماجرایی که اتفاق افتاده نیست، به کسی داریم لگد میزنیم که اون سمت بازی نیست. عصبانیت رو منم عصبانیم. میگم چرا آقای روزنامه نگاری که یه شب توی کلاب هاست میگه نه این بحث فنی نیستش، مردم به این نتیجه رسیدن که اینجوریه. این بحث فنیه، تو از گفتن این که این بحث فنی نیست داری استفاده میکنی برای اینکه این بحث رو ببری به یه سمتی که مثلا بتونی اون بازی خودت رو ادامه بدی. من میگم این بحث رو فنی بکنیم. این بحث وقت غیر فنی میشه تبدیل میشه به سایبر بولی. میگه نه تو خشم مقدس مردم رو نمیدونم داری اسم سایبر بولی روش میذاری. خشم مقدس مردم به منه، بیام بزنم ببینم چی درست میشه. یه حرفایی، یه عقیده هایی، یه چیزایی که آدم واقعا قطع امید میکنه از اینکه خب بالاخره یه روزی شاید یه چیز درست شه. آره نه اون که هیچی، اونم که بابا ما هنوز ریحون رو نساختیم. اومدن میگن که آقا اینا قیمت غذاها رو توی سایتشون بیشتر گرونتر میذارن اما پول بچاپن. اصلا این مغز آدم یه جایی میره که اولا که اصلا ما این کارو نمی‌کردیم، دوم مگه ما بیکاریم بیزنسمون رو روی این مدل درست بکنیم، سه بیا حالا نگاه کن ببین اوبر چقدر گرونتر از خود رستورانه. یعنی من اصلا داشتم فکر می‌کردم که ما چقدر اشتباه می‌کردیم قیمت غذا، واسه همین بیزنسمون فیل شد. به خاطر اینکه از اوبر سفارش میدی غذا مثلا میشه $20 ولی اوبر ازت $45 میگیره. میدونی $5 سرویس فی میگیره، $5 شیپینگ فی میگیره، تیپ میگیره، تکس میگیره. میدونی و معلومه ما فیل میشیم به خاطر اینکه مردمانمون اینطوری فکر میکنن. یارو فکر میکنه چون از اینترنت هم داره سفارش میده باید ارزون تر هم بشه. انگار یه سری آدم میشن این سرویس رو ساختن و دارن درگیر میکنن و خودشون اینا رو. ولی از یه طرف دیگه چند درصد این قضیه به خاطر ناکارآمدی، حالا نمیدونم شاید کلمش هم این نباشه، ناکارآمدی یا عدم این که یعنی تو فکر می‌کنی مردم دیگه اصلا گوش شنوا نداشتن؟ یعنی آیا یه بیانیه‌ای درست درمون یه چیز درست درمون؟ بعدش اصلا این قضیه بین کیا هست؟ آیا ما توی بابل داریم صحبت می‌کنیم فقط بین برای بچهای تکی و اینا اینجوریه یا اکثر مردم اصلا نمیدونن این بازی چی هست؟ نه ببین بچهای تک که قاعدتا اگر که تکنولوژی ماجرا رو بدونن، نتورک بدونن، میفهمن داستان چیه. یه سری داریم که مثلا بحث نتورک و دیتا سنتر و اینا نمیدونن چیه. خب و بعد به خاطر این مثلا میان یه چیزایی رو توی قرارداد یه کلمه‌ای خونده بودن، مثلا LI lawful interception، شنود قانونی، که این توی قرارداد بود، میگفتن که شما دارین شنود میکنین، در حالی که این همه جای دنیا تو تمام دیتا سنترها هستش، تو تمام قراردادهای دیتا سنترها هست. الان مثلا چه میدونم تمام این
یارو صاحب سیلک رود رو دستگیر کردن. چطوری دستگیر کردن؟ رفتن اونجا اون سرورش رو از توی اون دیتا سنتر برداشتن دیگه، به حکم قانون. توی ایران هم ازش این استفاده میشه که یکی داره فیشینگ میکنه، یکی داره مثلا دزدی میکنه از مردم، یکی داره چه میدونم چایلد پورنوگرافی میذاره یه جایی، میان از این استفاده میکنن. میگن که نه شما مثلا این کار میکنید. چرا؟ این از ناآگاهی میاد، از اینکه نمیدونن اصلا بحث دیتا سنتر چیه، بحث نتورک چیه، بحث هاستینگ چیه. فکر میکنم مثلا جای دیگه ای دارن سرور میگیرن، این نیست توش. فکر میکنم من اونجا نشستم یه چیزی مثلا یه ویلولکی گذاشتم اون تو این ابزار شنوده مثلا. فکر میکنم ترافیک انکریپت شده که داره میره میاد اصلا قابل شنوده. می‌دونی چی میگم؟ اصلا کی میتونه ترافیک مثلا SSL شما رو بشنوه؟ الان همه سایت ها دارن روی SSL، یعنی فقط یه IP سورس دستینیشنه که اونم که تازه همه دارن از VPN استفاده میکنن. داستانه اینجوریه که یه عده‌ای فنی میدونن، جرأت حرف زدن ندارن. یه عده فنی ان، فکر میکنن میدونن، ولی تخصص این حوزه رو ندارن و همراهن با این ماجرا. یه عده مردمن که گیجن و اتفاقا کسی که مثلا نمیدونه و داره به من فوش میده، بد و بیراه میگه، من اونو میفهمم، برای که خودمم طرف اون عصبانیتم، برای اینکه خودمم شاکیم، برای اینکه اینترنت قطع میشه من خودمم میترسم، برای اینکه من نمیتونم کار بکنم اگه اینترنت قطع بشه. ولی اون آدمایی که فکر میکنن متوجهن، صبر نمیکنن اصلا ماجرا شفاف بشه. سلبریتی آیتی که سواد آیتی این حوزه رو نداره، کسی که نمیتونه، گوش نمیده اصلا ببینه من چی میگم. آقا این یه مسئله بسیار ساده است، تبدیلش میکنه هی به نمیدونم شما آشویتس کوره آدمسوزی. ببین یه مثالایی میزنه، یه مثالایی که انقدر اغراق توشه که من اگه بگم نه من اون نیستم، میگه خب کوره آدمسوزی نیستی، پیشش که هستی. میگم نه پیشش هم نیستم. به درش، اون دم درش که هستی، میگم نه نیستم. فنس مثلا اردوگاه هم نیستی. آقا اصلا این ادبیات درستی نیست. من دارم زیرساخت درست میکنم توی این مملکت، راهن دارم درست میکنم، چه نمیدونم پهلوی اول، پهلوی دوم، جمهوری هر کسی باشه، زیرساخته به درد این نسل و نسلهای بعد میخوره. ممکنه ازش استفاده سوء بشه، بسیار ناچیز. برای استفاده سوء همه ابزارش فراهمه، این اصلا اون تو حساب نیست. خب ولی بیایم به این فوش بدیم، بیایم اینو بزنیم، احساس بکنیم که داریم اکت سیاسی انجام میدیم، احساس کنیم که داریم پیدا کردیم همینه، بزنیم مثلا 20 تا آدم چه میدونم 18 19 ساله رو بزنیم حالشون رو بگیریم، عالی شد دیگه. کمپین رسواسازی رو انداختن که ما مثلا بگیم اینا استعفا بدن. استعفای چی بدن؟ چی میگین شما؟ واقعا من این در درک نمیکنم. اگه کسی خبرنگاره بره تحقیق فنی بکنه، بره مشاور فنی بگیره. اگه کسی تکنولوژیسته بیاد تو این حوزه فکتشو بیاد مشخص ورداره که چیه، بره نگاه بکنه چیه. یه کاری نکنن که 4 نفر که میفهمن این ماجرا چیه دارن توی گوگل کار میکنن، دارن توی آمازون کار میکنن، میترسن بیان حرف بزنن، دایرکت به من مسیج میدن، میگن مثلا الهی بمیرم برات، عجب وضعیتیه. جرئت نمیکنه بره پابلیک بگه، برای اینکه اونم فوش میخوره، برای اینکه سایبر بولی یقه اونم میگیره. کیان اینا آدمای معمولی فقط نمیدونن قضیه چیه؟ کی اصلا اینقدر پیگیره اصلا که حالا اصلا CDN چیه بخواد بیاد قور بزنه؟ ببین یه چند نفر هستن که دارن مثلا کار چه میدونم پژوهشی میکنن، مثلا همین حامد داره این دغدغه این که اینترنت ایران شفاف باشه، نمیدونم محدود نشه، اینو ورداشته داره تحقیق میکنه. ادبیاتش من دوست ندارم، اون بحث رو برد به سمت این که نمیدونم ابزار قطع اینترنت و غیره و غیره، ولی اون داشت کار تحقیقی میکرد. یه سری دیگه هستن که آدمایی که نمیخوان تو ایران کاری انجام بشه، مثلا امثال نریمان غریب که میرفت اپهای ایرانی رو ریپورت میکرد به اپل که اپل ورشون داره. ما مثلا اپ ریحون غذا میفروختیم توش، داشتیم به نظام کمک میکردیم، میرفت ریپورت میکرد که این اپ و اپ استور حذف بکنه. این آدم با نمیدونم یه سری آدمای دور و بر، اکانتای فیک، یه سری روزنامه‌نگارا تحت تاثیر قرار میده، کمپین رام میکنه که مردم رو تحت تاثیر قرار میده.
که چی؟ که کسی کار نکنه، که همین چند نفری که وایستادن دارن اینجا یه کاری میکنن هم کار نکنن، پاشن برن، که مثلا همه چی اینجا خراب بشه، بعداً لابد درست بشه. آقا تو چای بریز یا چایی نه، الان دیگه سیگار فقط جوابه. ببین ولی حالا جدا از ببین من چون خود منم بعضی موقع توی پشت صحنه بودم، 99% قضیه رو همیشه میذارم که همیشه بیرون یه جو خیلی سنگین‌تر از تو هست. و مثلا بعضی موقع با خودم تو شرکت خودم بگو مگو میشد، از بیرون یه بحثایی میومد، یه سری خبرم میومد که اصلا نمی‌دونی کی واسه میپرده، چون همیشه معمولا یه چیزی هست میگی آقا یارو بد برداشت میکنه. ولی مثلا بعضی موقع یه خبرایی میاد مثلا میگن آقا اینا مثلا بیلیون پول بردن، مثلا اینجوری که این حتی شایعش هم نمیدونم از کجا اومده که حالا بخواد مثلا اینجوری گنده بشه. بابا میگه، طرف میگفتش که اینا رو زودتر تحریم بکنین که حسابای سوئیسشون رو نتونن خالی بکنن. آخه برادر من اگه حساب سوئیس داشتم واسه یه پرداخت دلاری انقدر دریوزگی ملت رو میکردن. آره یه توهمی ملت دارن، انقدر نمیفهمن میخوان روی این حساب بذارن که دیگه مثلا حتما خیلی قضیه گنده تر از اون چیزی که من بخوام بفهمم، واسه همینه من نمیفهمم. میدونی واسه همین یورو از این حرفای گنده مونده اینجوری میزنه. ولی یه سوال، حالا بیا فرض رو بر این بگیریم ایلیا که اصلا الان در حال حاضر این نیت ها پشت قضیه نبوده، از نظر فنی هم امکانش وجود نداره و اصلا هم اینا نبوده، ولی چقدر فکر میکنی که در آینده این قضیه ولی میتونه تارگت بشه؟ یعنی مثلا بیا بگی یا آقا اصلا الان بیفته این نبود، اتفاق. نه که بیفته، ولی مثلا پس فردا به بهانه اینکه ببین به هر حال مثلا وقتی دیتا سنترین، مثلا پس فردا بعد از اینکه این داستان هم به وجود اومد و الان هم که اتفاقا حالا اسم یکم شیکی شده و اینا، ولی پس فردا بیام میگم آقا این دیتا رو باید به ما بدید، یا پس فردا باید مثلا بیاین این کار رو باید بکنید. الان اگه نشده باشه آیا فکر کنید در آینده ریسکش هست که این اتفاق بیفته؟ ببین، بیان بگن چه دیتایی رو به همون بدین، بگو اون دیتا چیه نه به میخوام همون اصلا بدین. ببینم انقدر پاورفول هستیم که اصلا بخواد یه همچین اتفاق بیفته. ببین، یعنی من دارم میگم ما اگر نگرانی الان چه دیتایی رو داریم؟ ما نگرانی مثلا کسی که داره فیشینگ انجام میده رو داریم؟ نه، قاعدتا دزد دیگه. بیان بگن سرور اونو به من بده، آیا شما ناراحت میشی که من مثلا سرور اونو بدم به پلیس؟ نگرانی کی داریم؟ احتمالا یه فعال، چه میدونم، کسی که داره یه فعالیتی میکنه، فعال سیاسیه، یه کسیه که اونجوری بخوان مثلا با یه حکمی بیان. آره، غیر از این نیست دیگه. غیر از این چی میتونه باشه؟ مثلا بیان بگن دیتا کیو به من بده. اون آدم آخه ایران اگر دو که قطبی شده دیگه، ایران همش شده ما و اونا و ما، میدونی اصلا ما همون هم نیستیم. اونا اگه به دیتاش پلیس هم انکریپت، نمیدی حتی. بابا اگه کسی داره این کارو میکنه و دیتاش انکریپت شده نیست، که دیگه خیلی تعطیله، اصلا نیاز به من نره. یعنی ترافیکش داره روی خود آی اس بی ها شنود میشه. ولی اگه برق اروان کلاد بره چی میشه؟ اصلا من کاری ندارم. آروان آقا الان کلاد برقش چراغش، قطع بشه، آره مثلا میره رو برق اضطراریش، برق اضطراریش هم قطع بشه. ببین، به- ما اصلا توی دیتا سنتریم. خب خیلی موقع ها ما قطعی داریم که مثلا موبیل نت قطعه و آقا اصلا مردم شما نمیتونن رو با استفاده کنن. بمب زدن ترکوندن چی؟ اصلا با شما هم همکاری نکردن، یه سری شما سایت رو ها میان زدن پایین دیگه. ترکوندن. یه سری سایت ها میان پایین، یه سری سایت های داخلی قطع میشن. اینا میگن اینترنت جهانی رو میخوان قطع بکنن. اینترنت جهانی، من نمیدونم چیه، یه اینترنت داریم. میگن اون اینترنت و ارتباط ایران با بیرون از ایران رو میخوان قطع بکنن. اگه آرمان قطع بشه یه سری سرور داخلی قطع میشن. به اون بیرونیه ترافیک چه ربطی خارجی اصلا به داره؟ شما ربطی نداره. آقا. من اون نه تشتم تو حوزه. آره. ببین به هر حال همه دنبال اهرم فشارن دیگه، یارو یه جوری میخواد یه جوری رو فشار بده دیگه. اهرمش ولی آخه کامل داره میفهم. به یه جای اشتباهی فشار میده. بعد من میگم آقا جای همه جا درستش فقط اینه. تو الان توشی به تو داره فشار میاد، خیلی جایی به خیلی کسی دیگه داره فشار میاد. این من و تو شاید همون حرف مدیریتی که زدیم، میدونی من و تو هم یواش یواش داریم میبینیم که چه افتضاحی همه بر. حالا چند همون بهت سیگارمون رو دادن. روشن کنیم.
ببین ولی داشتن CDN تو ایران منطقیه. ببین CDN هست. ما توی شهرهای مختلف داخل ایران و خارج از ایران پاپ سایت داریم. یعنی فقط اینجوری نیستش که توی ایران باشیم. الان تو سرورت هر جایی باشه، داخل باشه، یکی مثلا تو اروپا بخواد استفاده بکنه، سریعتر بهش وصل میشه. سرورت توی اروپا باشه، یکی داخل ایران بخواد ازش استفاده بکنه، سریعتر بهش وصل میشه. رفتی به CDN ایرانی بودن نره، ما CDN اینترنشنالی، یعنی پاپ سایت همون در دنیا پراکنده است. اون پاپ سایت مال کیه؟ یه پارتنر داریم، یه پارتنر آلمانی داریم. اوکی. و خب بعد اصلا پس این خیلی، ببین قطع کردن اینترنت، میگن شما میخوای اینترنت قطع بکنید، من مشتری غیر ایرانی دارم، داره از سرویس من استفاده میکنه، من اونو قطع بکنم دارم به بیزنس خودم صدمه میزنم. ببین آرگومنت های دو طرف. ببین یه سری خیلی دلشون پره دنبال یه چیزن، شما اینور بیزنسین، یه سری چیزا براتون اصلا میک سنس نمیکنه. 100% هم همیشه یه بیزنستون هم بیزنسیه که یه مقداری توش این شپ ها هست دیگه. تو وقتی برای سراوا اونقدر داستان میسازن، وقتی برای دیجیکال دیدی که حتی یه کمپانی بزرگ میشه آقا پشتشون اینا اینجوریه، یعنی اصلا میدونی آخه همه اونو یه کی توی توهم میسازه؟ میانن. ببین اونو کی داره میسازه؟ شبنامه پر میکنن واسه مثلا سراوانه، کی داره درست میکنه؟ اونا یه عده دیگن و اینا یه عده دیگن. اصلا برای کی داریم رانندگی میکنیم؟ همه خوابن. من نمیفهمم، یه سری از طرف سیستم فشار میارن، یه سری از طرف بیرون فشار میارن و کلا اگر که بخوایم ما این داستانو این شکلی ادامه ادامه بدیم. بدیم. ببین من یکی از چیزایی که خیلی نگران ایرانم دیگه اصلا بحث پیشرفت کشور و نمیدونم بحث اینا نیست. من احساس میکنم ما از نظر فرهنگی خورد شدیم. یعنی دیگه اصلا یکی دلیلی که مثلا من خودم از ایران و اینا اومدم بیرون، دیگه اصلا با ایرانی دیگه خیلی نمیخواد صحبت بکنی، با ایرانی که مثلا تو ایران مونده باشه. چون هنوز میگه ایرانی که بیرون ایران داره زندگی میکنه هنوز یه مقداری از این، میدونی اونقدی دیگه هنوز بدبین نشده، اونقدی دیگه حالش به هم نریخته، اونقدی دیگه انرژیش کم نشده، انرژیشو نگرفتن. ولی الان اتفاقی که من دارم تو ایران میبینم میفته اینجوری که همه داریم از همدیگه بعدمون میاد. میدونی بیزنس با بیزنس بعدش میاد، بیزنسش با یوزرش بعدش میاد، یوزرش با یوزرش بعدش میاد، رئیس با کارمند بعدش میاد. اصلا نه همه افتادیم به جون هم دیگه. کی نفع میبره از این؟ یه دونم برای من روشن کن. نه، باتری این دوربینه رو دارم عوض میکنم، نگاه دارم پیپ صاف میکنم. نمیدونم. من به هر حال یه وضعیتی شده که یه مقداری کشور دیگه اصلا داره از خبر و اخبار و اینا دیگه داره میره بیرون. یعنی انگار داره اصلا ایرانی به عنوان یه جایی یا یه کسی یا یه سری افرادی یا یه سری آدمایی اینا داره حذف میشه اصلا. و من فکر میکنم اگه ماها کاری نکنیم خودمون با موسیقیمون، با هنرمون، با کارامون، ایران یواش یواش واقعا داره حذف میشه. یعنی من که الان به سن 30 سالگی رسیدم خیلی کمتر ایرانو میشناسم تا موقعی که 12 15 سالم بود. 12 15 سالم بود بیشتر ایرانی بودیم. میدونی حالا به واسطه کارهایی که میکردیم، به واسطه جاهایی که میرفتیم. الان دیگه آخه چیزی ازش نمونده. نه ایونتی داری که مثلا کالچرال بزرگ باشه، نه مثلا استادیومی هست که ایرانی رو 200,000 نفر پر کنه. میدونی نه کالچر موسیقی داری 200,000 تا ایرانی توش پیدا بشه، نه موزه‌ای هست، نه ایونت ورزشی. هیچی از ایران نیست. هیچی از ایران دیگه نیست. من خیلی نمیدونم، هنوز مثل تو فکر نمیکنم. من تهش دوست دارم که حالا این جایی که نمیدونم به دنیا آمدیم توش بزرگ شدیم اینقدر دیگه به سمت سیاهی و تباهی نره. این همه نمیدونم، الان من دیگه دم 40 سالگیمه دیگه، 20 ساله که سعی کردم یه کاری بکنم. تو میگی ریحون، من کلی کار کردم مثل ریحون که به همین سرنوشت دچار شده. توییت معروف تو
موقعی که داشتی میرفتی. من اگه بخوام اون کارو بکنم دیگه خیلی عظیم خواهد بود. یعنی آدم یه غمی میگیره که این همه سال کار کردیم، آخرش دیگه هیچی، تسلیم شیم بگیم که همینه، اینا اومدن و خوردن و زدن و بردن و چقدر تازه ما که این هم تازه حرفامون رو میزنیم، چقدر ما حرف ناگفته خودمون داریم هنوز. ولی من مطمئنم ایلیا، بحث کالچراله، بحث فرهنگیه. میدونی یعنی آه، به نظر من یه مقداری ما باید یه مقداری بیشتر خودمون رو جمع کنیم، بیشتر یه مقداری همون آدم، به نظر من تقصیر میدین تقصیری که همون آدمایی که میفهمن اون حرف نمیزنن. مشکل اون آدمایی که میفهمن حرف نمیزنن، هیچ وقت مشکل اون آدمایی که حرف میزنن نیستن. مشکل اون آدم بیخاییه که میدونه و حرف نمیزنه، حالا به هزار بهونه‌ای که تو ذهن خودش داره. میدونی حالا فکر میکنه که مثلا من چه کاریه یا چرا این ریسکو بکنم. ولی به نظر من دنیا همیشه از اون آدمایی خورده که میدونستن و حرف نزدن. و یعنی اونی که داره حرف میزنه که میزنه واسه خودش. من نمیتونم نمیدونم. بندازم، من نمیتونم مسئولیتشم بندازم روی دوش کس دیگه. یعنی انتظار داشته باشیم که مثل اینه که مثلا اونایی که خارج از ایرانن انتظار دارن که ماها اینجا شمشیر بگیریم دستمون بریم تو خیابون بجنگیم دیگه. منم انتظار نمیتونم داشته باشم از کسی که مثلا بیاد وسط میدون و مبارزه بکنه. ولی مشکل اون کسی که به نظر من داره این مشکل رو درست میکنه، داره غذا میده به این ترولا، داره غذا میده به این نفرتی که بین مردم داره فکر ایجاد میکنی میشه. سازمان یافته است اونجوری؟ 100% از هر دو طرف سازمان یافته است. یعنی یه عالم، ببین من چیزم در میارم، ما آنالیز میکنیم سوشال و اکانت هایی که توی مثلا بازهای اخیر ساخته میشن، استفاده میشن برای این کارا، خیلی هاش این شکلی. ولی دست میزنن رو عصبانیت مردم، مردم هم حق دارن عصبانی داد. ببینم میخواستم راجع به اینا حرف نزنیم الان دیگه، اصلا فکر کنم یه آره، ساعت راجع به این حرف زدیم. اشکال نداره، ولی اتفاقا من بعدم نمیاد من خودم یه مقدار بفهم چی بود حالا قضیه و اینا. کامنت سیکشن ویدیو خودت احتمالاً با ماجرا بیشتر آشنا میشه. آره، ولی من فکر کنم آدینسی که ما داریم یه مقداری آدینسی هن که بچه‌هاش یه مقداری پر انرژی ترن، یه مقداری بچه‌های خیلی پازیتیو ترین. خودشون این کارن، خودشون خیلی فاز اینا نرن. ولی خب بازم آره خواهیم داشت از اینا رو. احتمالاً یه آدینس جدیدی تو معرفی خواهی کرد که یه مقداری نگاتیو تر خواهم بود نسبت به این قضیه. ولی بحث دیگه، بحث رو باید کرد دیگه. الان مگه ندیدین سر این سنسورشیپ کرونا چقدر داستان شده که یوتیوب و اینا شروع کردن نمیذاشتن، ولی الان یه تمام آدما و پادکسترها اینا اینطوریان که آقا بحث ولی باید بشه. بحثو که نمیشه جلوشو بگیری. آقا اصلا این ایده ای که آقا الان مثلا کرونا ویروس نمیدونم مثلا توسط انسان ها ساخته شدی یا نه، یا مثلا این دارو براش خوبه، اینا رو نمیتونی حذف کنی ما تو یوتیوب. حتی اگرم غلط، چیزای غلط تو دنیا زیاده، حرفای غلط تو دنیا زیاده، ایدای غلط تو دنیا زیاده، ولی شات داونش نمیتونی بکنی. چون تو زمانی که یه ایده رو شات داون بکنی به خود اجازه دادی که پس برای اون کار اونطورم بکن. میدونی مشکل همیشه همین بوده. واسه همین بحثش به نظر من اشکالی نداره. دمت هم گرم که اوپن اپ کردی. میدونم دلت هم خیلی پر بود، دل همه پره یه جوری. حالا فکر میکنی آینده ای که برای حالا بیزنس خودتون میبینین چه جوریه؟ اصلا الان یه آماری از وضعیت استارتاپ ها اینو داری بهمون بدی، مثلا برای منی که خیلی وقت نبودم ایران. الان کمپانی درست درمونی که مثلا اسمش با حالون ماشین اومده باشه چیزی هست؟ مثلا که شاید سرویس ها رو هم بشناسی به واسطه اینکه دارین هستشون میکنین دیگه. ببین خیلی جالبه که این کمپین ها، این داستان ها کمترین تاثیر رو روی مشتری های آروا میذاره. یعنی اون کسی که میخواد استفاده بکنه، بیزنس اونره داره استفاده میکنه، اصلا این حرفا براش مهم نیست. الان نسبت به مثلا اون موقعی که شاید ریحون بود و استارتاپ های اون شکلی بودن، سراوا فعال بود، بحث اینوستمنت کلا کنسله. یعنی خیلی خیلی سخت یکی بتونه فاند بگیره برای یه کاری.
باید خیلی ایدهش خوب باشه، باید خیلی تیم خوبی جمع کرده باشه. بیشتر همون گنده های قبلی هن که دارن کار میکنن، دیجیکالا، اسنپ هی داره هی ورتیکال های جدید اضافه میکنه. مثلا شرکت های گنده فناپ و اینا سعی میکنن سرمایه گذاری بکنن روی یه ذره استارتاپ هایی که توی ارلی استیج هن. خیلی سخته الان که مثلا کسی بتونه پری سید و سید یه کاری رو راه بندازه. خیلی کسی حاضر نیست پول توش بذاره. پولا رو میذارن جای چی توی چه خالیه تو میدونم ایران؟ جای چه زیر امنیت ساخت مثل امنیت کلاب خالیه؟ امنیت اقتصادی، امنیت اجتماعی. نه از نظر استارتاپی، یعنی مثلا بخوای بگی مثلا یه سری ایده جاش تو ایران خیلی خالیه الان، فکر کنی ایده تو چیا میخوای هست؟ بگی؟ آره. ببین نمیدونم، معمولا ایده ها تو ایران این شکلیه که هر ایده ای که مثلا اونور موفقه، بچه ها میان این هم سعی میکنن پیاده بکنن دیگه. الان اشکال هم مگه واسه همه فنیه. کار خوبیه، واسه همه چی الان دلیوری همه چی داریم دیگه. یعنی هر چیزی شما بخوای یه الو، ام. مثلا یه الو داستانی هستش که میاره برات. الو این پیاز، پیاز میاره. آره من همه چی رو تو خونه این شکلی سفارش میدم، مثلا در خونه لازم نیست برم. جای نمیدونم واقعا. ببین فضای جوریه که تو استارتاپ رو ولش کن، جای چه بیزینسی توی ایران خالیه، چه بیزینس هایی میشه کرد توی ایران وقتی تو فضای اقتصادیت انقدر پیچیده آره. متزلزله؟ چیکار میشه کرد اصلا؟ استارتاپ قراره بیاد شرکت مثلا یه ماشین چیزی، سازیش پول در نمیاره، تو میخوای بری پول بری. نه دیگه آره. پولا همش تو بازارهای ثانویه است، تو نمیدونم توی دلار یعنی خیلی جاها ما فکر میکنیم اصلا شرکت برای چی زدیم، این همه داریم خودمون رو پاره میکنیم میرفتیم چه میدونم با پولش یه ساختمون میخریدیم، الان ارزشش بیشتر. این ایده من نیست، آره. ایده هر کسی که میخواد بیاد سرمایه گذاری بکنه، خاطر اینکه کسی پول نه آخه نمیذاره همین تو. هم هست، همین هم هست. آره. سراوا هم اگه پولاشو ساختمون خریده بود بهتر بود. ببین به خدا من این 20 سال اگه یه دونه آجر، یعنی هر روز یه دونه آجر میگرفتم میذاشتم روی آجر یه دونه ساختمون ساخته بودم، الان وضعم این نبود فوش بخورم از این. آره. چند سالته ایدی؟ نزدیک من 40، یعنی 39 40 هستی 38 الان؟ 38م. آه؟ خب میخوای ببین من الان اوایل 30 ام دیگه، 33 ام، حالا اوایلش هم من دیگه نیستم، من بعضی ما باورم نمیشه چقدر طول میره. برو اون چون من 5 سال اومدم 30 عشقشو سالم. بکن. آخه من ریحونه زدم 28 سالم بود، میدونی؟ یهو چجوری 33 ام الان، بعد قضیه مال چند وقت پیشه، میدونی خیلی سری میگذره آخه. آره. آه، ولی اتفاقا دوره سی تو چطوری دیدی؟ توی که حالا به قول خودت مثلا دیگه تقریبا بازه آخر سی و هستی و دیگه داری ورود به 40 میکنی، سید چطور بود؟ ببین من اصلا 20 و 30 خیلی فرقی نمیکرد، یعنی همش داشتم مثل خر کار میکردم. ولی الان یه 2 ساله تازه، یعنی از موقعی که همین ورزش و اینا رو شروع کردم یه ذره به خودم دارم توجه میکنم، الان تازه احساس کنم دارم زندگی میکنم. قبلا دوره کار زیاد و شکست های فراوان بود، الان اصلا توی حال خوبی هم که دارم کارم میکنم، خیلی الان دیسی دشواری الان ندارم. تو چجوری، چون من حال بچه‌ها تو قدیمی تو دیدن یا نه، منم قدیمی تو ندیدم، من فکر کنم تو عکس مکسایی که خودت داشتی اینو دیدم، ولی تو ترانسفورمیشن داشتی رسما، درسته؟ یعنی کاملا بدن تو، فیزیک تو از یه چیز دیگه به یه چیز دیگه تبدیل کردی. دایت سنگین هم داشتی یا نه فقط همجوری ورزش رو پشتش رو گرفتی رفتی؟ نه من افسرده بودم، بعد اه، خیلی حالم بد بود، همینجوری داشتم وزن کم میکردم اصلا، یعنی غذا نمیتونستم بخورم. بعد شروع کردم ورزش کردن، بعد ورزش کردن حالمو بهتر کرد یکم، بعدم دارم مهم. کیف میکنم باش، باحال شده. یه ذره سعی کردم غذام یه ذره غذای مثلا اون فست فود و اینا رو کم بکنم، یه ذره چه میدونم کربوهیدرات کمتر بخورم. رژیم خیلی سخت و پیچیده ای نگرفتم، ولی چون نمیدونم اینا هی
هر کدومش شد پیش زمینه یکی دیگه، همینش ذره ذره وزن کم کردم. الان رو مقایسه میکنی با اون موقع خیلیه، ولی توی بازه مثلا یه ساله اتفاق افتاد. ام، ام. و حالت هم خیلی بهتره. آره خیلی اصلا آدم به قول تو زنده میشه. یعنی من مثلا بعضی موقع که فکر میکنم مثلا تو دوره‌هایی که مثلا ورزش نمیکنم اصلا یادت هم نمیاد چجوری بود زندگی. دیدی مثلا اگه بخواد سیگار کشیده باشی و نمیدونم ورزش نکرده باشی و اینا، اصلا اون دوره‌های کدریه تو دوره زندگی آدم. اصلا جزء زندگی آدم حساب نمیشه. ببین تو هی فکر میکنی که من باید موفق بشم، باید کار کنم، باید پول در بیارم، باید نمیدونم این بخرم اون بخرم. و بعد انرژیش هر روز نیست. صبح نه، بعد هر روز صبح توی اسنپی همزمان داری کار میکنی، تو راه داری کار میکنی، میرسی سر کار، مدام داری کار میکنی، بعد برگشتن دوره تو اسنپ داری کار میکنی، میای تو خونه تو تخت خوابیدی داری کار میکنی. اصلا من نفهمیدم مثلا اون سالهایی که چه میدونم توی فناپ بودم، توی ریحون بودم، توی اسنپ بودم، اینا چطوری گذشت. یعنی اینقدر همش در حال اینو این کارو بکنیم، اونو اون کارو بکنیم، اینو این جواب دادم، مثل جواب دادم. الان همونقدر طول میکشه زمانی، چون تهران ترافیکه، با دوچرخه میرم مثلا نیم ساعت طول میکشه، با ماشینم میرم نیم ساعت طول میکشه، ولی این نیم ساعت قشنگ جزء زندگیمه. یعنی اصلا یادمه هر روز که با دوچرخه رفتم چه اتفاقی افتاده یادم. و سر کارم یه ساعت یهو میگم الان دیگه مثلا من باید فکر کنم، استراحت کنم، شاتدان میکنم همه چی رو، یه ذره فکر میکنم. خیلی به نظرم به خودم ظلم کردم. الان به بقیه هم همه هی میگن که ما چیکار کنیم چیکار کنیم، میگم چیز کن، به خودت برس، ورزش کن، همه چی واقعا پول در آوردن نیست. تازه چقدر مگه میشه پول در آره آورد؟ من آره ولی منم دقیقا مثل تو هم، یعنی یعنی فکر کنم همه مثل هم میشن، فقط نکتهش اینه که کی زودتر گوش میکنه. میدونی چون آخرش همه میرسن به همین نتیجه. میدونی فقط نکتهش اینجوریه که میخوای زود. ببین مثلا من خودم الان مثلا دیگه به کار و اینا مثلا یه مقداری دیگه آدم داره سعی میکنه زندگیش هم بکنه و کارم بکنه و بعدش هم تو یه مقداری هم دیدی آقا اون سرویسه که تو ساختی دیگه اصلا نیست، اون زجایی که اون موقع داشتی میزدی. میدونی یا اصلا ممکنه بعداً یه ورژن دیگه شو داری میاد، اون تمام اون زجه ها تو یادت میاد، اذیت میشی، میگی یه کار داشتی میکردی فقط قرار بود یه هفته لایو باشه کاره مثلا. میدونی یا مثلا کاره فقط برای یه بازه زمانی یه مدتی بوده، ولی تو چقدر خودتو اذیت کردی، چقدر بحث کردی، چقدر انرژی سوزوندی، در صورتی که همه اینا رو میتونستی با یه حال بهتری هم انجام بدی. و ما باید حال خودمون رو خوب بکنیم. میدونی ما باید یواش یواش حال خودمون خوب بکنیم. منم الان شروع کردم دیگه ورزش‌ها رو اصلا پشت گوش نمیندازم. همین الان بعد پادکست دارم با مرشاد پزشک اتفاقا داریم میریم یکم ورزش کنیم با هم دیگه. بعد مرشاد چیزا اونم عصبی همونجوری مثل نزنه. نه ولی مرشاد هم خوبیش اینه که اونم دیوونه میشه ورزش نکنه. این اصلا مرشاد رزمی یه کار حرفه‌ایه. خاصیتی بینم. اصلا ببین من به همین حرف تمام این فکرایی که با هم میکنیم، دپرس بودم، پول، من همش تو یه چیزه، همش واقعا یعنی از دپرشن رو بخوای بگیری، حال ندارم رو بخوای بگیری، نمیدونم حوصله ندارم، نمیدونم چیکار، تمام مشکلات رو به نظر من از تش رو بگیری تو یه چیزه. اونم اینه که انرژی نداری. چرا انرژی نداری؟ چون ورزش نمی‌کنی، چون سیگار میکشی، چون غذای درست نمیخوری. و وقتی این کارا رو نمی‌کنی داونی خب میشینی، بعد داون هم هستی چون حوصله کاری هم نداری، داری فکر میکنی. میدونی فکر هم که میکنی داری به یاوه‌گویی فکر میکنی. فکر میدونی چیزایی بیفایده. که اصلا آره. ولی وقتی که داری ورزش میکنی انگیجی، اصلا فکر نمیکنی به چیزایی که نداری و بدبختایی که نداری رو اینا. بعد سر حالتر هم هستی، دوست داری یه دور کارهایی رو بکنی. یعنی قشنگ ببین به نظر من این بالانس هم نیست، یا میافتی پایین اسپکتروم زندگی یا میافتی بالای اسپکتروم زندگی. میدونی مثلا من خیلی کم میبینی آدمو مثلا هم اوکی ان و هم و زندگیشون رو دارن میکنن، یا موفقه یا نیست دیگه. میدونی حالا درسته که وسط داره، ولی منظورم اینه که یا حالت خوبه یا حالت بده، نصف نیمه نیستی. آره، و ربطی به اینکه چی کار میکنی چی کار نمیکنی هم نداره. یعنی اینکه نداره. حال آدم خوبه، حالا مثلا ورزش یه تیکشه، یه بخش گندهشون رضایت هست دیگه، رضایت قلبی هست از اینکه چی کار میخوای بکنی چی کار داری میکنی. از الان به بعد چیکار می‌خوای بکنی لیا؟ من عشق و حال. چه جوری؟ بگو که ما می‌خوایم یاد بگیریم. نه،
من الان دارم چیز میکنم، دارم ثبت نام کردم کنکور روانشناسی بدم، دلم میخواد بخونم. خیلی دارم زندگی میکنم، یعنی بعدو خیلی کاری ندارم، الان همش دارم تجربه میکنم، کتاب میخونم، ورزش میکنم، میرم بیرون، خونم، هر جایی که هستم خیلی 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 همونجام. الان داریم با هم حرف میزنیم، به نظر این الان مهمترین کار دنیاست داریم با هم میکنیم. آره، توی لحظه زندگی کردن به نظر من واقعا بهترین کاری که میتونی بکنی. چون آدما یا تو گذشته، این آدما که خودمون یا داریم به گذشته فکر می‌کنیم یا داریم به آینده فکر می‌کنیم، همیشه همین حالانه داریم. بعد آخه بچگی هم بهمون میگفتن حالا زمانه ها طول میکشه بفهمی منظور چیه، طول نه میکشه بفهمی حال یعنی همین الان. درسته تو گفتنش راحته. اتفاقا نه، دیروز فرهنگ ما چیزه، ببخش رفت و قطع کردم. فرهنگ ما اینه که تو هی کار کن برسی، یعنی از بچگی پسرم درس بخون، مثلا فلان شی، دانشگاه قبول شی، دانشگاه دولتی بری کار بکن. فرهنگمون خیلی هی میگه بعدن، برای بعدن زندگی کن. آره، آره فرهنگ ما اینطوریه. آره، خواهرم چند وقت پیش داشت تو گروه همین خانوادگی و اینا مثلا یه سری چیز میفرستاد، خودش هم میگفت این جمله خیلی کلیشه‌ای ها ولی خیلی قشنگه. و بهش گفتم اتفاقا این جمله کلیشه‌ای ها رو تازه داریم میفهمیم. میدونی تازه این جمله های این که مثلا اگه یه چیزی اذیتت نمیکنه بده بره، نمیدونم تو لحظه زندگی کن، اینا رو همه رو الان تازه داریم میفهمیم. آره آدم بخوای حالا نمیفهمه. بمونی فعلا ایران، من آره، تا موقعی که این بیرونمون تصمیم، نکنن هستیم. آره، ولی چجوری باید بیرونت کنن؟ چون اه، بعضی موقع یه سری چیزها رو ازت گرفتن، ما رو که بیرون کردن راستش بخوای. یعنی من خودم اینجوری نگاه میکنم. نه دیگه، تو انتخاب کردی که بری. آره، ولی انتخابی که از همین آپشنایی که جلوته دیگه. میدونی همیشه همین جوریه دیگه. وقتی اگه میخواستم راک ستار شم چی؟ اگه میخواستم پورن ستار شم چی؟ میدونی اگه میخواست، اگه میدونی. میخواستی میکردی دیگه، اونو انتخاب میکردی. من به نظرم همیشه همینجوریه تو زندگی، یه سری آپشن جلوت، یکیش انتخاب کنی. من انتخاب کردم تو ایران زندگی بکنم، این آره، ولی چیزایش یه که دوست مقداری الان ندارم هم انتخاب کردم. آره، این ولی تو سال وضعیت 2020، تو سال 2021 الان تعداد انتخابات ما نسبت به دنیا دیگه خیلی کرد احمقانه است. میدونی دیگه 2021، میدونی یعنی بعضی موقع من دارم فکر کنم که ما یهو به خودمون رو به زمانه هخامنشی هم مثلا اون موقع هم جلوتر بودیم. میدونی یه مقدار خیلی دیگه عقبیم ما. نمیدونم، ولی امیدوارم که واقعا شرایط درست بشه. میشه. امیدوارم که خودمون باید بکنیم دیگه. من خودمو اینجا اومده نمیبینم. من فقط دنبال اینم که بتونم اون چیزایی که دنبال این، به هر حال مثلا من که مشکلی با این بچه‌ای که مثلا تو ایران موندن و فاز اینم گرفتن که ما با ایران کار میکنیم و ما میخوایم اینجا بمونیم، اینجا درست کنیم. آره قبول، ولی از اون، ولی میدی فاز اینه که برو درخت بکار تا لایه اوزون درست شه. میدونی درسته هر کی داره نقش خودش رو بازی میکنه، من اونجوری نیستم. من یا واقعا دوست دارم ایمپکت درست کنم یا میرم دنبال کار. نه حالا یه کار ریزی بکنم، اونم قابل چیزا، قابل ستایشه ها. ولی میگم همون داستان این که آقا اینجا کثیفه چیکار کنیم، آقا هر کی آشغال نندازه، خب قبول، ولی تمیز نمیشه. میدونی پس من باید برم یه شرکت گنده بسازم با لودر بیام اینا رو جمعش بکنم. الان من تو همون فازم. من نیاز دارم که برای اینکه اگه بخوام به کشور خودم خدمت بکنم، درستش بکنم، باید بتونم کلی نتورک و کانکشن بسازم، باید کلی پول بسازم، مثل آدم بیام درستش کنم، نه که برم نقش خودم رو فقط بازی کنم. من اون آدمی نیستم. من آدمی که نقش خودم رو در کوچیک و پرکتیکال نیست. میدونم 99 سالم شده، 100 سالم شده، نکردم کاری، ولی نقش خودم رو بازی کردم. میدونی من یه مقداری کارام لودری تره. like I want to make an impact. حالا تو چه نیاز این داری که ورزش خود. زودتر اون تأثیره رو بذاری. اگه میخوای یه تأثیری بذاری، عینی باشه، ببینیش. آره، آره، اگه میخوای تو یه کاری تو ایران بکنی، به هر حال احتمالاً باید با یه نتورک و کانکشن و پول و ساینس و کلی فکت و تجربه، اینو باید یهو بیای مثلا بگی آقا مثلا خود ایران من اینجوری خوش شده، مثلا هوای کشور من اینجوری، مشکل ترافیک اینجوریه، میدونی درست حلش کنم دیگه. نه که بگم من ماشین نمیارم بیرون که کشورمو درست نکردم که حالا فعلا. واسه همینه که چیز میشه، خسته میشی، از حوصله سر میره، از
ملت من خیلی روحیم معلمی آها. تره، یعنی احساس میکنم که مثلا چه میدونم یه آره تأثیر آره کوچولو اگه بذارم باترفلای افکت داره روی مثلا چه میدونم دو نفر دیگه آره. بعد اونام یه من کارایی میکنن. با خودم هم بالا پایین میکنم، باز یعنی میگم تو جاب تو اینه you gotta coach you gotta teach، باید این کارو بکنی، باید یاد بدی، باید گوش کنی، باید فیدبک بدی، این کار توه. نمیتونم آقا نمیتونم یعنی یواشه، پروسه یواشی احساس میکنم، ولی دارم فکر میکنم چجوری میتونم فست درش بکنم. من با یواشی شوکیم. اه، خب باید به یه آرامشی برسی، شاید من نرسیدم، میدونی. شاید تو مثلا تو به اون مرحله رسیدی که میگی آقا اینه زندگی، اینه همینه، میدونی. من هنوز نمیدونم، احساس میکنم هنوز احساس نمیکنم که اینه، احساس میکنم یه جای کار اشتباه حتی، میدونی. شاید اگه برسم به پیسه شاید عادت نکردم، میدونی. شاید انقدر تون پا زدی که بعضی موقع تو دوچرخه سواری یواش پا زدن اعصابتو خورد میکنه، بس که همیشه تون پا زدی، میدونی. شاید نمیدونم، خیلی فلسفیه قضیه ها راستشو بخوای تا آره یک آره کمکی. چون مشکلم اینه که راه درست رو میدونم، عقلم به ولی من میگه اون هنوز کارو باید بکنی. هنوز جمله کلیشه‌ای اثر نداره. آره ولی یه آتیشی توم روشنه، میدونی، که نمیذاره من کیفشو آروم ببر. صحبت نه کنم با یارو. آتیشه خوبه به نظر من. اون آتیشه رو الان اگه باهاش حال میکنی استفاده کن ازش. آره آقا دمت گرم، میدونم که با هم 1.5 ساعت با هم صحبت کردیم و اینا، و دوست دارم باز دوباره باهات صحبت بکنم. اگه پایه‌ای مثلا دوست دارم یه مقداری دوباره ببرم تو دنیای تکنیکال، یه مقداری بریم مثلا یکم شروع کنیم با هم چند تا پروداکت رو ببینیم، چند تا از سافر استارتاپ ها رو ببینیم، راجع به استارتاپ ها صحبت بکنیم، راجع به کمپانی جدیدی که اینجا دارن به وجود میاد صحبت بکنیم. اینا خیلی ایده باحالیه. منم دیگه خسته شدم، آره منم دیگه حوصله ندارم راجع به استارتاپ های ایران صحبت بکنم، می‌بینی اصلا خبری هم نیست آخر اونجا. ولی بعدم نمیاد راجع به ایده های جدید صحبت بکنیم، راجع به اتفاقایی که داره میفته صحبت بکنیم. آره باحاله. اتفاقا شاید یه پنلی درست کنیم، چند تا دیگه بچه‌ها هم توش باشن، مثلا بشینیم با هم ریویو کنیم، ایده رو تو صحبت بکنیم، ببینیم شاید تو بتونیم بررسی کنیم ببینیم اگه جاش تو ایران بود چطوری بود. خیلی کارا میشه کرد. آره پایم. به من که اندازه 1 ساعت و نیم نگذشت. خیلی الان احساس میکنم 13 دقیقه است با هم حرف زدیم. آره تو هنوز من احساس میکنم داری هنوز سلام میخوای بکنی و هنوز یخت باز نشده هنوز، اینجوری که خوب هستم ممنون، حالا یعنی هنوز من احساس میکنم نتونستم ازت بکشم بیرون، سخت بود بکش کارم. بیرون. آره نه میکشم بیرون ازت، یعنی الان کشیدم بیرون، خدای تو هم نکردم از اول که الان بخوام بکشم بیرون، ولی سخت بود کار من برای که بتونم ازت دیتا بکشم بیرون، منظورمه. من خیلی گوش میدم، میدونی. اون یارو بودش که یه پرنده داشت جغد بود بهش گفتن حرف میزنه ولی آره خیلی خوب دقت اولش میکنم. من خیلی خوب دقت میکنم گوش اصلا میدم. اصلا میدونی سخت ترین پادکست هایی که مثلا من مثلا اونایی که مثلا کمتر باشون صحبت کردم، یا مثلا یه بار چند بار این کارو کردم، مثلا یه سری آدم بود که اصلا نمیشناختمشون، نذاشتم مثلا پادکست دارم بالا، نذاشتمش رو یوتیوب و اینا. اونایی که نمیشناسیشون خب تو فکر می‌کنی مثلا یه عادی میری مثلا با یه بحثی که داری با یه نفر می‌کنی تو کافی شاپ و اینا، داری با یارو صحبت می‌کنی دیگه. بعد چند باری همینطوری شد با تو هم من اولش اینجوری شد، من که اولش ترسیدم مثلا اینجوری که سلام، یارو که بگه سلام هیچی نگه تو اینجوری که آخ واخ، بعد تو میگی خوبی اونم میگه ممنون، بعد تو اینجوری که ای خداوند حالا من باید چجوری اینو برام جلو، این بحث من چجوری برام جلو، سخت میشه کارت، میدونی. تو هم اولش اینجوری بودی خوبی ایلیا؟ آره خوبم. بعد من اینجوریام که ایوا حالا من باید چیز کنی، چیکار باید یه کنم؟ راهی پیدا کنی موتور طرف رو گرم کنی، یه آره بحثی خوبی پیدا خب کنی چه که طرف خبر. نه یه آره بحثی پیدا کنی طرف اونجا انگیج بشه. آره ولی دمت گرم، خیلی حال کردم، ممنون که قربونه. وقت داشتی با هم صحبت کردیم. دم تو گرم. و اگه پایه بودی یه پنل درست کنیم، توی پنلا بیاد یه آدمم به معرفی کن برای پادکست بعدی باهاش صحبت بکنم. با شاوت اوت بده اصلا همینجا چی؟ آها بهش، با همینجا بگو بریم خفتشو بگیریم بچسب. با فرزاد حرف بزن. فرزاد اتفاقا اتفاقا امروز آره باهاش داشتم صحبت میکردم تو اینستاگرام. آره باهاش خیلی صحبت این میکردم، بشر رو سربازی دوست تموم دارم، شد، یعنی خیلی خوشحالم. ته استعداد و
انرژی و آره فرزاد از خیلی هیچی یه چیزی اصلا درست کردن. اصلا پروژه دفعه پیشم سربازی من اندازه گفتم پروژه دکترا انجام داده. آره اتفاقا تو گفتی که داری سعی منم اگه بتونم فرزادو میارم پیش خودم. تو گفتی فرزاد برده پیش خودت. تو رو اگه بتونم خدا. فرزاد بیارم پیش خودم. ببین میفهمم حرف تو، ولی از یه طرف دیگه احساس میکنم بچه‌ها هدر میرن اگر ایران باشن. ببین بذار من این مثال برات بزنم ایلیا، خیلی مثال ساده برات بزنم. البته شرایط مختلفه ها، یعنی مسلما دیگه خود باید همینا رو حساب بکنیم. خسته شدیم اینقدر هر بار میخوایم یه پوینتی رو بسازیم باید بگیم که آقا این شرایط من و اینا. ولی ببین من با همکارم جفتمون اینجا یه استارتاپ داشتیم. خب سال 2019 ببخشید 2013 این استارتاپ رو فروختیم، بعد رفتیم امریکا جفته. خب بعد اون وسطاش که یکم دیگه مثلا کارمون رو کردیم و دیگه استارتاپ رو دیگه مثلا چون معمولا وقتی مرجم میشی یا اکوئر میشی و اینا یه دوره‌ای بعد بری تو شرکت کار بکنی و اینا. بعد یه تموم شد من تصمیم گرفتم برگشتم اومدم ایران که محصلش شد ریحون. اون یکی دوست من رفت شاپیفای، تازه اون موقع شاپیفای اولش بود، هنوزم اسم و نامدار نبود. اونم رفت شاپیفای. خب اون الان نتورتش شاپیفای آی پی او شد و میدونی شد وی پی آف پروداکت شاپیفای و نمیدونم اینا. اون الان نتورتش من فکر میکنم بالای 10-15 میلیون دلاره که روی استارتاپ منم اینوست کرده تو همین ترای. ما دست از پا درست‌تر اومدیم. خب حالا اصلا کاری به این ندارم که اپورتونیتی ها مختلفه و اون اینجوری و اینا، ولی میخوام بهت بگم اگه بخوای نگاه بکنی حالا چون ببین به هر حال من کش اوت نکردنم از ریحون روی استارتاپ اینجای من تاثیر گذاشت، چون من یه پولی رو که باید می‌داشتم ندارم، یه لایف استایلی که باید می‌داشتم ندارم، استارتاپمون به اون سرعتی که باید پوش می‌کردم نکردم. میدونی حالا الان من به واسطه یک تصمیمی که حالا 3 سال نمیگم حالا اشتباه اونجا بر من اتفاق افتاد، 3 سال اونجا رو تردمیل دویدم. الان اون یکی دوست من دیگه داره رو استارتاپ به استارتاپ بک تو بک داره اینوست میکنه. جفتمون هم لول بودیم، یعنی با هم استارتاپمون با هم اکوار شد، رفتیم اینجا، من تصمیم گرفتم بیام ایران، اون رفت اونجا. و من اینو دارم این کیس رو دارم میبینم. میدونی یعنی مثلا شاید برای بچه‌هایی که الان تو سن حالا به قول تو مثلا همین فرزاد و اینا هستن به نظر من معاملهش میمونه که تو میتونی بیا اینجا با یکی دو سه تا شانس خودت رو امتحان کنی، حتی ارلی استیج بری تو استارتاپ هایر شی و تا 2-3 سال دیگه میلیونر شده باشی که میلیونر حالا فقط بحث مادیش نیست، سری زندگی تو ساختی، سفراتو میکنی، کلی سر و سامون پیدا میکنی، میخوای تو ایران بیفتی هچلف بزنی بهتره کنی هیچ کاری هم نکنی. من اینا رو دیدم، من تفاوت انتخابا رو دیدم. ممکنه من بگم فقط برای من 3 سال بود، ولی الان یه لایف تایم با هم فاصله داریم. ببین تو تجربه‌ای که داری میگی تجربه توه و من نمیتونم اون چیزی که تو تجربه کردی که نفی بکنم. حرفت درسته. من نگاه اینه که آدم ممکنه اینجا حروم بشه، ممکنه اونجا حروم بشه، ممکنه اینجا موفق بشه، ممکنه اونجا موفق بشه. یه چند وقتیه میگم این مقایسه بین این که من چی میتونستم باشم و چی شدم و هی میکردم قبلا اینو منم اون کارو گذاشتم کنار. نمیکنم. یعنی الان من اون فقط کارو نمیکنم، تمرکزم روی اینه که چی هستم. ولی الان من اون کارو برای قبلا مثلا من که نرفتم خودمو بذارم جای اون افسرده بشم نسبت به تازه یارو من روی استارتاپ این جدید منم اینوست کرده، ولی از الان خیلی بیشتر حواسم هست انتخابایی که برای 5 سال آینده من رو فقط 5 ساله نمیبینم. انتخابی که من در 1 سال آینده، 2 سال آینده، 3 سال آینده دارم میکنم 10 سال آینده منو تحت تاثیر قرار میده، نه فقط 2-3 سال آینده من. میدونی ناراحت نیستم، نگران نیستم، ازش درس دارم میگیرم. منم آدم نیستم به عقب نگاه کنم. من هر کاری هم کردم انقدر حال کردم، انقدرم خوشحالم، بعد انقدرم بچه پرروم که برگردم عقبم دوباره همون کارو میکنم. انقدر بچه پرروم که برگردم عقب دوباره من تصمیم میگیرم بیام ایران ریحون بزنم شاپیفای نرم. میدونی ولی میتونی ازش یکم درس بگیری. به نظرم ببین مسئله اینه که دنبال چی دیگه. تو الان چه میدونم
داشتن پوله یه امکانه خوبه، امکانات داشتن خوبه، فرصت هایی که اونجا دور و بر آدم هست یه امکانه. امکان داشتن همیشه خوبه، خیلی خوبه که تو خودتو توی یه جایی قرار بدی که امکانات زیاد داشته باشه. ولی لزوما امکانات زیاد منجر به اون آرامش، خوشحالی، قرار نمیشه. یعنی تو ممکنه که مثلا سیلیکون ولی باشی ولی همش در حال دویدن باشی، کلی پولم در آورده باشی ولی آره. هی در حال فاند کردن روی استارتاپ های دیگه باشی، بعد نمیدونم اون قراره رو شاید نداشته باشی. ممکنه هم اینجا با پراید مثلا چه میدونم دست زن و بچه رو بگیری بری تو پارک بشینی یه دونه هندونه قاچ بکنی و عشق کنی. آره. نمیدونم. نه من متوجه بحثه هستم، ولی برای من تفاوت هست بین اینکه آیا واقعا انتخاب خودت بوده که مثلا اون بگی با این چیزا راحتم، یا شرایط یه طوری دیگه واگذارت کرده که باید راحت باشی، چاره دیگه نداری دست بچه‌تو بگیری با پراید نری بیرون. این نیست که خیلی تو مشتی هستی باحالی دیگه چاره دیگه هم نداری. من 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 شاید مثلا میگم من که بتونم مثلا یه کاری هم بکنم فقط به خودی به خودم ثابت کنم 10 میلیون دلار رو میدم به خیریه، میرم پرایدمو میخرم، ولی فقط به خاطر اینکه نه که به خاطر اینکه شرایط من اونطوری بوده. ولی ببین چیز این به قول تو این شمع تو بدن آدما متفاوته، یکی آرومه یکی نیست، یکی توی دوره آرومه یکی توی دوره آروم نیست. این آره. یواش یواش درست میشه، میدونی این آره. سخته، آدما رو نباید با هم مقایسه کرد، کار حرف آره. درستیه. آدما با هم متفاوتن، استیج زندگیشون هم با هم متفاوته. منم راستش بخوای کرممه، منم تفریمه، من اصلا فاز کار کردن نگرفتم. من الان با تو پادکستم تمام بشه میخوام برم بشینم یکم ساز بزنم، ولی به ساز زدنم همونجوری نگاه میکنم. میدونی چه جوری مثلا بریم آهنگ بسازیم میشه ازش ترک داد بیرون، میدونی یعنی آره درسته که فقط برای خودش میخوام بزنم، برای دل خودم میخوام بزنم، ولی بعدم نمیاد توش یه پروژه درآد و سری یکم یه قضیه رو چیزی گنده میگم، کنیم ساز چی میزنی تو؟ من پیانو. پیانو. پیانو که الان خیلی الکترونیک کردم بازی رو، میدونی یعنی الان سعی کردم که قشنگ من وصلش کنم. من دانشگاه موسیقی خوندم، یعنی کامپیوتر یه سری خوندم بعد رفتم موسیقی خوندم. بعد تمام اون مدت همین ذهنیت رو داشتم که من باید مثلا بهترین موزیسین عالم و یعنی تهش باشم دیگه. بعد یکی اصلا ام. من جوان‌تر بودم یکی مثلا بهتر میزد من ناراحت میشم میرفتم تمرین میکردم که از اونم بهتر و ابدا لذت نبردم از تمام اون دورانی که این همه دور و برم آدم بود و ساز بود و بچه ساز میزدیم. الان یه گیتار خالتور میگیرم دستم و بچه ها میشین دورم انقدر کیف میکنم، یعنی همون حالت خربزه و پارک و اینا انقدر کیف آره میکنم آره که اصلا تجربه نکردم. آره آره. ببین منم نشستم برای پادکستام دنبال با کیفیت بالا و میدونی هر کی منم دارم بازی میکنم، احتمالاً مثلا یه دو بار پادکست، یکم از این یکم از اون یکم کار کرم استارتاپ، به خاطر اینکه یه زمان زیادیه که گذاشتی پشتش، واقعا میخوای ازش چیزی دیگه بکشی بیرون، میدونی یعنی بالا من الان دیگه یکم غیرتی هم یکم بازی غیرتی شده، میدونی یعنی اینجوری که دیگه یه چیزی من میخوام از این قضیه بکشم بیرون. بچه که بودم خیلی دوست داشتم مثلا فکر بکنم که چقدر سریعتر میتونی بخوای به رویات برسی. برای اینکه بخوای به رویات برسی خب نیاز داری برای خود امکانات فراهم بکنی. یکی از روشاش اینه که یا باید ریال استیت باشی، بابا پولدار باشه، یا یه روش استارتاپ بود. میدونی یعنی برای من بحث استارتاپ حالا جدا از بحث علاقه و اینا یه استراتژی هم هست. یه استراتژی برای اینکه نسبت به اینکه بخوای به یه ریزالتی تو دهه مثلا 70 90 سالگی برسی، راه و سوراخش بازه و من تا 35 به خودم وقت دادم دیگه. الان 33 2 سال دیگه دارم. بعدش بیا دوباره یه ریحون دیگه را بندازیم جعفری. بعدش گنده میایم ایران رو باید درست کنیم دیگه، حوصله ندارم بیام ایران رو فیکس کنیم ریز بعدش باید بیایم ایران رو مشتی کنیم. من واقعا من تو برنامه‌ام هست، یعنی من ذهنیتم اینطوریه، که باید با نتورک و پول و نالج بریم ایران رو درست کنیم. حالا پولو بیارید یه کاریش میکنیم، حالا آره خب آخه نالج باید باشه که پول بیاد دیگه. اتفاقا من نمیدونم، من اتفاقا از دست دنیا خیلی خوشحالم. تو همیشه آدمای پولدار رو شیکم و روی پول نفت نشستن و اینا میدیدی. اتفاقا من خیلی خوشحالم که ثروتمندای دنیا مثل ایلان ماسک و نمیدونم
جف بیزو و اینا. اتفاقا علم دیگه داره خودش رو نشون میده زودتر، یعنی طول کشید چون اونا خب برای اول داشته باشی سریع به پول میدن، ولی یواش یواش داره دنیا میره به سمتی که واقعا اینا هم همونا فقط پول رو ورزش اساسی. میکنن و رژیم میگیرن. آره دقیقاً. آره عالی. ایلیا دمت گرم، خیلی حال کردم با صحبت. دمت تو گرم. یک ساعت. آره من بپرم برم یه دو سه تا اینترویو دیگه بکنم ببینم میتونم یه آدمی پیدا کنم که دارم پروداکت منیجر استخدام میکنم، دنبال یه سری آدم که فقط بتونم باشون برین استورم بکنم. خیلی هم دارم سخت میگیرم چون یکم امیدوارم که موفق بشی. سازو بردار که آره سازو بردار با خربزه با مهشاد با دوچرخه ببین بریم تو اتفاقا پارک همونجا. معمولا که من اتفاقا یه کاری که دارم میکنم چون سازم جلومه میدونی، یعنی مثلا اینجا خب احسن. بعد بعضی موقع که هدفون تو گوشمه یارو داره صحبت میکنه، چون صدای سازه رو خودم شروع میکنم روی اینترویو صدای موسیقی متن زدن. دارم تجسم میکنم که هارمونایز میکنی. آره مثلا. و بعضی موقع خودم خندم میگیره تو میتینگ ها، مثلا یکی داره حرف میزنه دارم واسه خودم روش صدا موسیقی متنم گذاشتم. خوبه. واسه من چی زدی حالا؟ آره. نزدم دیگه، همش سرپا گوش بودم به شما. ای بابا آقا فکر کنم حرف من تو تمامی نداره. من سیر آره. نمیشم سلام با قربونت برم. ببین پس ببین من الان اینو پازش میکنم. دوستان کوچولوی تو خونه خدافظ. خدافظ. خب بذار اینو هنگاف کنم. اوکی شد، هنگاف نشد که